فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. پس اگر نمی‌دانید از آگاهان بپرسید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و المرسلین و علی آله و صحبه اجمعین. بینندگان عزیز و گرامی، سلام الله علیکم و رحمته و برکاته. باز هم با برنامه پرسش و پاسخ از شبکه جهانی وصال حق در خدمت شما عزیزان هستیم تا به پرسش های شرعی شما بزرگواران در این برنامه پاسخ داده بشه. راه‌های ارتباطی با برنامه، ایمیل برنامه است fatwa@wasalfa.tv که دوستان از این زیرنویس خواهند کرد در طول برنامه. همچنین شماره SMS رسمی شبکه که میتونید از طریق این شماره برای ما پیامک بفرستید و سوالات شرعی شما انشالله در این برنامه خونده میشه و جناب کارشناس محترم برنامه به سوالات شما پاسخ میدن. دوستانی که درخواست کردن که سوالاتشون جوابش زیرنویس بشه، ما فعلا نمیتونیم سوالات شرعی رو در زیرنویس شبکه پخش بکنیم. فقط سوالاتی که از طریق SMS فرستاده میشه در این برنامه، در برنامه پرسش و پاسخ مطرح میشه و بینندگانی که پیامک میفرستن منتظر شنیدن پاسخ در این برنامه باشن. همچنین در قسمت دوم برنامه هر هفته تلفن های شما عزیزان رو میگیریم که خواهش همیشگی ما اینه که لطفاً سوالاتتون رو بنویسید خیلی مختصر با ذکر اسم و کشور یا استانی که تماس میگیرید و از مطرح نمودن شبهات که وقت زیادی رو میطلبه ما معذرت میخوایم. فقط سوالات شرعی باشه که بتونیم پاسخ مختصر و مفید خدمت شما عزیزان داده باشیم. من عرض ادب و احترام دارم خدمت جناب مولانا عبدالقدوس دهقان، استاد محترم علوم اسلامی که مهمان همیشگی برنامه ما هستند و زحمت میکشن و با وجود تراکم برنامه‌ای که دارن در طول هفته در این برنامه هم حضور میرسونن و به سوالات شرعی شما عزیزان پاسخ میدن. جناب استاد خوش آمدید. من هم خدمت شما و همچنین بینندگان عزیز و ارجمند عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و در خدمت جناب علی انشاءالله. جزاکم الله خیر. جناب استاد، از SMS های دوستان شروع بکنیم با وجود اینکه من این SMS هایی که در طول این هفته اومده شاید یک ماه طول بکشه که ما فقط بتونیم این SMS ها رو پاسخ بدیم. به خاطر همین اگر تأخیری در پاسخ به سوالات شما عزیزان رخ میده ما پیش از پیش معذرت میخوایم. بیننده عزیزی بعد از سلام و درود فراوان اول شکایت کردن که SMS های زیادی فرستادن و جواب ندادید. همسرش ایشون حامله است و فرمودن که خیلی لاغره، آیا میتونه روزه باشه؟ آقا بیژن عزیز از ابراهیم آباد این سوال را کرده. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. در مواردی که روزه غیر روزه فرضی هست و روزه نفلی یا سنتی هست که افرادی عادت داشتند که همیشه روزه بگیرن، اشکالی نداره. اگر انسان ناتوان هست، بیمار هست، نمیتونه که اون روزها را روزه بگیرد یا یک عبادتی رو قبلا انجام میداده در صحت و سلامتی خودش و در ایام بیماری و بنابر دلایلی نمیتواند اون اعمال عبادی رو انجام بده، از نظر شرعی به فضل الله متعال این انسان همون اعمالی رو که در صحت خودش و سلامتی خودش انجام میداده در حالت بیماری و در حالت عذر هم دقیقاً اون ثواب اون خواهد رسید. اگر میتونند
روزه بگیرن روزه های نفلی رو، و اگر نمیتونن هم اجباری بر اون نیست، و چون که بنابر عذر این روزه نفلی یا سنت رو ترک کرده، انشالله الله متعال اون ثوابش رو به ایشون عنایت خواهد کرد. جزاکم الله خیر. بیننده عزیزی از زاهدان سوال کردن که آیا گرفتن استخاره گناه هست یا نه؟ من از این لحن سوال من اینجوری متوجه شدم که میگه که گرفتن استخاره جایز هست یا جایز نیست، چون که در جامعه ما متاسفانه استخاره به روش نامشروع، به یک کیفیتی که خود مردم ایجاد کردند، یک چیزی شبیه به فال گرفتن هست، اینو اسمش رو گذاشتند استخاره. مانند یک مثلا قرآن رو باز میکنند میگن ما از قرآن استخاره میگیریم، چون این چیزی در شریعت اسلامی وجود ندارد. این استخاره شرعی نیست. استخاره معنیش یعنی طلب خیر از الله متعال. شما بخواهید که آنچه را که خیر هست، اون اقدامی که مناسب هست برای دنیا و آخرت شما بهتر و مناسبتر هست، الله متعال به شما توفیق بدهد که این کار رو انجام بدهید. استخاره گرفتن نه تنها که جایز هست، بلکه یک امری هست که تأکید شده در شریعت اسلامی. در حدیث جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنه که در صحیح بخاری هست که رسول الله صلی الله علیه وسلم اصحاب خودشون رو همیشه امر می‌کردند که به هر کاری که مهم باشه، وقتی که می‌خوان اون کار رو انجام بدن، استخاره رو در اون کار دقیقاً مانند یک سوره از قرآن به مردم یاد می‌دادند. و در این روایت اومده که اذا هم احدکم بالامر فلیرکع رکعتین من غیر الفریضه. کسی که میخواد یک کاری رو انجام بدن، تصمیم به هر کاری گرفته، قبل از آن 2 رکعت نماز بخواند غیر از نمازهای فرضی که میخواند. یعنی نماز فرضی که میخواند نباشد، بلکه یک نماز دیگر، نماز غیر فرضی باشه، نماز نفلی باشد یا نماز سنتی باشه. بعد از این که نماز رو تمام کرد، دعا بکند. و دعایش هم که به اصطلاح دعای معروفی از اللهم انی استخیرک بعلمک و استقدرک بقدرتک و اسالک من فضلک العظیم. پروردگار، من از علم تو با توسل به علم تو طلب خیر میکنم، و از قدرت تو قدرت میطلبم، و از فضل و احسان بسیار بزرگ تو من طلب میکنم و خواستارم. فانک تقدر ولا اقدر و انت تعلم و تعلم ولا اعلم. خدای تو قدرت داری، ما قدرت نداریم، تو میدانی و ما نمیدانیم. و انت علام الغیوب. اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر خیر لی فی دینی و معاشی و عاقبت امری فیسره لی. ای خدایا، اگر واقعا شما میدانید که این کار برای من، برای دنیا من، برای آخرت من مناسب هست، این کار رو برای من مقدر بکن. فقدره لی و یسره لی ثم بارک لی فیه و برکت بده. و ان كنت تعلم ان هذا الامر شر لی فی دینی و معاشی و عاقبت امری فاصرفه عنی. که این عمل رو از من در واقع دور بگردان. و اصرفنی عنه وقدر لی الخیر حیث کان. بعد از این خیر را هر کجا که باشه برای من مقدر بکن. این دعایی هست که در صحیح بخاری حضرت جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنه میگوید که رسول الله صلی الله علیه وسلم استخاره رو در تمام امور به اندازه اهمیت میدادند، به ما آموزش میدادند، مانند اینکه یک سوره از قرآن رو به ما آموزش میدادند. به این اندازه اهمیت میدادند به این دعای استخاره. و اگر کسی هم این الفاظ عربی رو بلد نیست، لازم نیست که قطعا حتما این دعای به اصطلاح مأثوری باشد. اگر کسی به زبان فارسی یا هر زبان دیگری که دارد دعا بکند که خدای شما میدانید من نمیدونم، شما قدرت زیاد هست و علم زیاد هست و من علمی ندارم و فضل تو بسیار زیاد هست، ای خدا به فضل خودت و کرم خودت، به علم خودت، اون چی که شایسته هست برای دین و دنیای من، اونو برای من مقدر و میسر بکن، و اون اموری که برای من در دین و دنیا شایسته نیست اون از من به اصطلاح دور بکن. این استخاره شرعی هست، نه تنها جایز هست بلکه تاکید شده که انسان مسلمان هر کاری را که میخواد انجام بدهد، ابتدا این دعا رو بخواند و طلب خیر بکند و دوباره اون کار رو انجام بدهد. و یک مورد دیگری که جناب استاد خیر میباشید تا این مورد بعدی رو ذکر بفرمایید. کتابی هست به نام پناهگاه مسلمان. دوستان عزیز میتونن این کتاب رو از سایت کتابخانه عقیده دریافت بکنن یا با ایمیل bo@حق.tv تماس بگیرن که دوستان عزیز اگر این ایمیل رو هم زیرنویس بکنن، عزیزان ما در بخش رابط عمومی شبکه این کتاب رو برای شما عزیزان ارسال میکنن که کلا این دعای روزمره‌ای که انسان از طلوع فجر، از بیدار شدن از خواب تا انگام خواب،
آنچه که در طول روز رخ میده رو ما دعاشو در این کتاب دوستان جمع‌آوری کردن و ترجمه شده به فارسی و همچنین نماز استخاره و دعایی که در طول زندگی نیاز هست برای یک فرد مسلمان از سنت صحیح پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در این کتاب جمع‌آوری شده که انشالله این قولم به بینندگان بدیم که به زودی ما رو اینو به شکل صوتی تصویر انشالله در شبکه پخش خواهیم کرد. و مطلب دیگری که در این زمینه میخواستم عرض بکنم این است که بسیاری از مردم فکر میکنند وقتی که دعای استخاره خوندند یا نماز استخاره را خوندند که اصل این دعای استخاره هست نه نماز استخاره، منتها به خاطر دعای استخاره نماز رو هم به صورت تقلیل میگن که نماز استخاره. برخی فکر میکنند که ما حتما وقتی که دعای استخاره را یا نماز استخاره رو خوندیم حتما باید خواب ببینیم، در خواب ما کسی به ما بیاد الهام بشه که این کار رو انجام بده، فلان کار رو انجام نده، این کار مفید هست، فلان کار مضر هست. این لازمش نیست، این طلب دعایی هست و این به برکت این دعا ان شاء الله متعال الله متعال شما رو ان شاء الله به اون چیزی که خیر و صلاحتون هست ان شاء الله توفیق خواهد داد. یعنی سنت اینه که این نماز رو بخوانیم، دعا رو بخونیم، توکل به خدا، کارمون رو شروع بکنیم. کارمون هر کدوم کاری که مثلا شرح صدر بیشتری شدند، یعنی دلشون قلبشون بیشتر به اون طرف تمایل یافت، اون کار رو انجام بدن ان شاء الله. اما اگر میل باطنی نداشتیم انجام ندیم این کار. انجام ندید هر کاری رو که یعنی به شرح صدر شد و بیشتر یعنی به طرف اون متمایل شدن ان شاء الله اون کار رو انجام بدن. اما اینکه استخاره میکنن با کتاب حافظ یا این آخوندا که دکان باز کردن به نام دین یا با پول یا بدون پول استخاره میگیرن از قرآن، ما قرآنی هم دیدیم که خیلی یک صفحه شو خوب، یک صفحه بد، یک صفحه خوب، یک صفحه بد نوشته بود. این نوع استخاره که خاصا در بین شیعیان رواج داره و آخوندا این کارو میکنن. بله این در واقع استخاره نیست، این یک نوع فالگیری هست که فالگیری اساساً حرام هست و جایز نیست. هیچ تفاوتی نداره که این فالگیری به آیات قرآن باشه، به وسیله قرآن کریم باشه که قرآن رو باز بکنند از قرآن فال بگیرند، یا اینکه از کتاب حافظ یا هر کتاب دیگری فال بگیرند. این به هیچ عنوان جایز نیست و این روش صحیح استخاره‌ای که هست و یک دستور شرعی هست رسول الله صلی الله علیه و سلم اون گونه که در حدیث صحیح بخاری اومده به اون اهتمام ورزیدن، صحابه رو آموزش دادن، همین کیفیتی هست که بنده عرض کردم. هر کیفیت دیگری که چه به نام فال گرفتن باشد چه به نام استخاره باشد یک روش نامشروع هست و حرامه. بله جزاکم الله خیر. بیننده عزیزی آقا محمد گرامی از پاوه نوشتن که کسی اگر شبها یا نصف شبها برای خواب رفتن در دل قرآن بخواند و به زبان نیارد، یعنی اون چیزایی که سوره‌ای که حفظ داره مرور بکنه و افکار بدم به سراغش نیاد، آیا این کار جایز است یا نیست؟ قطعا یکی از مواردی که به اصطلاح انسان منجر میشه به این که انسان خواب راحتی و با آرامشی رو داشته باشه این است که انسان قبل از خواب اذکاری رو که در این زمینه هست و دعاهایی هست که دعاها رو بخوند و این که انسان قبل از این که خواب برود در قلب خودش اذکار رو مرور بکند یا آیاتی از قرآن کریم رو که حفظ دارد اینها رو مرور بکند تا اینکه خاتمه روزش به خیر باشد و با این اذکار به خواب برود، قطعا این یک ثواب به اصطلاح دارد از نظر شرعی و این یک نوع عبادتی هست. چه اون الفاظ رو تلفظ بکند که این ثوابش بازم بیشتر هست، اگر با صدا باشد به صورتی دیگران بشنوند یا خودش بشنود یا خود حداقل تلفظ باشد، این خودش یک اجر دیگری دارد. اما این که در قلب خودش مرور کند، در قلب خودش به یاد الله متعال باشد، اذکار رو بخواند، این هم خالی از اجر و ثواب ان شاء الله نخواهد بود. آقا محمد عزیز همچنین گفتن کتاب‌هایی برای کسی که افکار کمونیستی داره معرفی بکنید که الحمدلله در بخش رد شبهات سایت عقیده 10 کتاب در این مورد هست. من برای نمونه کتاب عدالت اجتماعی در اسلام، کتاب رد شبهه‌های روز و کتاب‌های دیگری است که در رد افکار کمونیستی در سایت عقیده در کتابخانه عقیده هست. اگر که نتونستید از طریق اینترنت به این کتابخانه دسترسی پیدا بکنید، میتونید به همین ایمیل book@visalhaq.tv با ما تماس بگیرید. ما این کتاب رو فایل ورد یا پی دی افش رو برای شما عزیزان ارسال خواهیم کرد. ایشون همچنین نوشتن که 2 برادر معلول هستن و سخت به دعای شما نیاز دارن. حتما ان شاء الله. بیننده دیگری سوال کردن، البته اسمشون رو ننوشتن، 4 شماره اخیرشون 1683، فرمودن که میخوان با دختر دایی خودشون ازدواج کنن
ولی مشکل اینجاست که برادر کوچکتر از ایشون از زنداییشون شیر خورده. حکم چیست؟ میتونن ازدواج کنن یا نه؟ نه، خودشون شیر نخوردند و برادرشون در واقع شیر خوردن. هیچ اشکالی نداره. در این صورت این ازدواج جایز هست که برادر ایشون از زنداییشون در واقع شیر خورده، میشه محرم رضایی و در واقع نمیتونه با دخترای اون برادری که شیر خورده، اون نمیتونه با دخترای دایش ازدواج بکنه چون که شیر خورده. اما برادرای دیگر کاملا هیچ گونه در اینجا محرمیتی وجود نداره، میتونن با دخترای دایشون ازدواج بکنن. و یک قاعده کلی در این زمینه وجود داره و اون این هست که در مواردی که یک فردی شیر خورده از یک خانواده دیگر، از یک خانمی که در خانواده دیگر هست شیر خورده، این مانند این هست که این فرد را که شیر خورده شما از این خانواده بردارید در اون خانواده دومی قرار بدهید. این فردی که از اون خانواده شیر خورده با تمام افراد اون خانواده در واقع محرم می شوند، با تمام افراد اون خانواده محرم می شوند. اما این کسی که شیر خورده دیگه خواهر و برادراش با اون کسی که این از اون شیر خورده محرم نیستند. این یک خانواده جداگانه است. فقط همون فردی که از یک خانم دیگر شیر خورده اونو برمیداریم از این خانواده میگذاریم تو اون خانواده، با تمام افراد اون خانواده در واقع محرم هست. اما در میان بقیه افراد این دو خانواده هیچ گونه محرمیتی در واقع به وجود نمیاد. تشکر از شما. خواهری با اسم مخفف سین 4 شماره اخرشون 5945 به خاطر شذوذ جنسی که شوهرشون داشته و قسم خورده که بار دیگر این کار رو انجام نمیده و گفته اگر انجام بدم مادر و خواهر منی. ایشون پرسیدن این خواهر گرامی که آیا من طلاق شدم یا نه؟ با این که کسی به همسر خودش بگوید که تو خواهر و مادر من هستی یا برای من مثل مادر و خواهر من هستی و قصدش هم قصد تحریم باشه، قصدش این باشه که همون گونه که مادر و خواهر برای انسان حرام هست تو هم برای من مادر و خواهر هستی و حرام هستی، این تعبیر رو در شریعت اسلامی به عنوان ظهار تعبیر میکنند. یک تعبیر قرآنی هست و در روایات اسلامی حکمش هم بیان شده، در قرآن کریم حکمش بیان شده که الله متعال در سوره مجادله میفرماد که والذین یظاهرون من نسائهم ثم یعودون لما قالوا فتحریر رقبه من قبل ان یتماسا. این حکمش حکم طلاق نیست بلکه حکم ظهار هست و حکم ظهار هم این است اون کسانی که این عمل رو انجام دادن، یعنی این که به قصد تحریم، به قصد این که زنشون رو بر خودشون حرام بکنن، اون رو به یکی از محارم خودشون تشبیه بدن، بهش بگه تو مانند خواهر من هستی، تو مانند مادر من یا عمه یا خاله من هستی، یکی از محارم خودش رو در واقع اسم ببره و تشبیه بده خانومش رو به یکی از این محارم. این حکمش حکم ظهار هست که این یک حرمت موقتی ایجاد میکند تا زمانی که کفاره بدن. وقتی که کفاره رو دادن دوباره به همون حلیت و حلالیت قبلی برمیگردن و کفاره این به این گونه هست که در مرحله اول اون کسانی که این کار رو انجام دادند یا اینکه مثلا مردی به زنش میگه که تو خواهر و مادر من هستی نه به خاطر احترام، مثلا شاید کسی بگه مثلا که به زن خودش بگوید که تو برای من اندازه مادر و خواهر من احترام داری، برای من اندازه‌ای که مادر و خواهر من عزیز هستن تو هم عزیز هستی یا محبت دارم با تو، این در واقع ظهار حساب نمی شود و هیچ حکم شرعی و هیچ حرمتی حاصل نمی شود. فقط در صورتی که منظورش حرمت باشه، یعنی تشبیهش بکنه به مادر و خواهر به قصد حرمت و حرام بودن، همون گونه که مادر و خواهر حرام هست به زنش هم بگه تو همون اندازه بر من حرام هستی، این حکم شرعیش ظهار هست. و حکم ظهار این است که اول باید یک برده رو آزاد بکنن قبل از این که زن و شوهر با هم دیگر بستری بکنن. حکمش اینه که یک برده رو آزاد بکنن، این مرحله اول. خب امروزه که برده وجود ندارد و نمیتونند اینو به صورت برده رو آزاد بکنن، حکم دومش این است که 60 روز رو یا 2 ماه پی در پی رو روزه بگیرن قبل از این که زن و شوهر با هم دیگر همبستری بکنن. قبل از همبستری ابتدا باید 2 ماه کامل رو 2 ماه قمری رو مرد روزه بگیرد، بر زن هیچ گونه حکمی در اینجا لازم نیست. مرد 2 ماه کامل رو روزه بگیرد قبل از هر گونه تماس و همبستری با زن، این حکم دومش هست. اگر کسی نمیتونست به خاطر کاری که دارد، به خاطر بیماری که دارد نمیتونست که در واقع 60 روز روزه بگیرد، حکم سومش این است که 60 مسکین را غذا بدهد قبل از این که در واقع همبستری و مجامعتی انجام بگیرد. حکمش این حکم تحریم موقت هست، پس بنابراین این یک ظهار محسوب میشه، طلاق محسوب نمی شود. یک برده ای را آزاد بکند، اگر نتوانست 2 ماه را پی در پی بدون اینکه
قطع بکند روزه بگیرد و اگر یکی از این روزها رو در وسط مثلا فرض بکنیم که 50 روز روزه گرفت، یک روز رو دوباره روزه نگرفت، اون کفارش دوباره باطل شده. بعد از سر نو 60 روز یا 2 ماه پی در پی متوالی رو روزه بگیرد. اگر نمیتوانست روزه بگیرد حکمش این است که 60 مسکین را غذا بدهد و در واقع به هر مسکینی به اندازه 1.5 کیلوی گندم غذا بدهد و قبل از اینکه با هم دیگر همبستری بکنند، بعد از این برمیگردن به همون زندگی عادیشون و بر هم دیگر حلال میشن. بارک الله فیکم. سوال بعدی بیننده عزیزی چهارشنبه اخیرشون 6011 پرسیدن که استفاده از قرص‌های افزایش قد جایز است یا نه و نوشتن که قد ایشون 1.69 سانتی هست. خواهش میکنم زود جواب بدید. با تشکر. بله، مواردی که به عنوان یک در واقع عیب محسوب میشن در جامعه یا به عنوان یک بیماری هستند و با دارو قابل مداوا هستند، از نظر شرعی هیچ گونه اشکالی نداره. میتونند که به اصطلاح این داروها را استفاده بکنند در صورتی که یک ضرر دیگری رو در پی نداشته باشه. زیرا یک قاعده کلی ما داریم در شریعت اسلامی که لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام. این یک قاعده فقهی هست در شریعت اسلامی که هر عملی که هر گونه ضرری به شخص شما داشته باشد یا به فرد دیگر و فرد سومی داشته باشد، شما در واقع اجازه انجام چنین کاری رو ندارید. اگر این کار منجر به ضرر و زیانی به بدن انسان نمی شود، از نظر شرعی هم جایز هست و هیچ اشکالی نداره. بله، جزاکم الله خیر. آقا سعید سین از زابل نوشتن که فرایض غسل رو لطف کنید بیان بکنید و اینکه چند نوع غسل وجود دارد و چجوری غسل بگیریم. این مسئله غسل واقعا یک مسئله هست که یعنی زیاد مطرح میشه در سوال ها. اگر اجازه بدید من یه مقداری یعنی مفصل‌تر به این مسئله بپردازم. بفرمایید. از نظر اینکه اولین سوالش این بود که فرایض غسل یا ارکان غسل چی هستن. برخی از علما معتقدند که غسل فقط یک فرضی داره، یک رکن اصلی داره و اون رکن این است که تمام بدنش را به اصطلاح با آب بشوید، یعنی تمام بدن را آب بگیرد. این در واقع رکن اصلی غسل هست. و برخی از فقهای دیگر که میگویند که نه، دو رکن اصلی دارد، یعنی دو فرض دارد. یکی نیت هست، انسان نیتی رو قبل از اینکه غسل بکند نیت بکند و فرض دوم هم این است که تمام بدن خودش را کاملا با آب بشوید. اما برخی از فقها به خاطر این که نیت یک عمل جداگانه هست و قبل از غسل است، این جزء شروطش قرار دادن و جزء در واقع ارکان و فرایضش قرار ندادن. به هر صورت این دو نکته رو حتما باید انسان توجه داشته باشه. اول این که نیت داشته باشه و نیت چیزی نیست که بر زبان بیاوره، که بر زبان با زبان یک جمله رو تکرار بکنه اون وقت نیتش درست باشه. در غیر این صورت نیتش هم درست نیست و غسلش هم درست نباشه، چون چیزی وجود نداره. نیت غسل، نیت وضو، نیت نماز، نیت روزه یا هر عبادت دیگر همون تصمیم قلبی و باطنی هست که در قلب انسان تصمیم گرفته که مثلا غسل میکند، وضو میگیرد به خاطر اینکه پاک بشود، بتواند نماز بخواند. همین کافی هست. بر زبان آوردن هیچ جمله‌ای در هیچ عبادتی لازم و فرض نیست. نیت فقط و فقط اون چیزی است که در قلب انسان وجود داره. بعد از این رکن اول هست، فرض اول. پس بنابراین نیت هست، یعنی این که انسان با این قصد برود غسل رو انجام بدهد که من بتوانم قرآن بخونم، پاک بشم، که بتونم نماز بخونم یا عبادات دیگر رو. این فرض اولی هست. فرض دوم این که تمام بدن خودش رو از سر تا پا کاملا آب بگیرد و در واقع بشوید. این در واقع شرط دوم یا همون فرض دوم هست. این دو کار رو که انجام داد در واقع غسلش کاملا درسته. غسلش کاملا درسته، هیچ اشکالی رو نداره. اما کیفیت غسل به چه صورت هست؟ کیفیت غسل که غسل جنابت باشد یا هر غسل دیگری باشد که مستحب از انسان به اون کیفیتی که رسول الله صلی الله علیه وسلم غسل می‌کردند به همون کیفیت غسل بکنن. غسلی که از رسول الله برای ما بیان شده، دو حدیث در این زمینه داریم صحیح است، حدیث حضرت میمونه و حدیث حضرت عایشه رضی الله تعالی عنهما اجمعین، و کیفیتش هم به این صورت است. یعنی روش غسل رسول الله صلی الله علیه وسلم به این گونه بوده که ایشان قبل از هر چیزی دستهای خودشون رو میشستند، یعنی هر دو تا دست رو تا بند دست 3 بار میشستند کاملا، و بعد از این وضو میگرفتند کاملا. به چه صورت برای نماز وضو میگیرند؟ به همون صورت وضو میگرفتند، یعنی آب در دهان میکردند، آب در بینی میکردند و کاملا وضو میگرفتند. یک وضوی کاملی قبل از غسل. منتها درباره این که پاها را بشوید در این وضو یا پاها را نشوید، فقها به 2 دسته شدند، یعنی تعبیراتی که از حدیث وجود
وجود داره. برخی از علما میگن این وضوء کاملی باشه، حتی پاهای خودشون هم بشوید قبل از غسل، و برخی از علما دیگر میگن که نه، لازم نیست که در ابتدای غسل پاها رو هم بشوید، بلکه آخر وقتی غسل رو تمام کرد این پاها رو در واقع بشوید. این هر دو هم از حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابته. و راهش اینه که اگر واقعا مثل امروزه هست که مثلا در حمام غسل میکند و در جایی نیست که آب زیر پایش جمع میشود و این آب مستعمل در واقع جمع بشه، در ابتدا وضوش رو کامل بگیرد، حتی پاهای خودش رو بشوید. اما اگر در جایی هست وقتی غسل میکند زیر پایش آب جمع میشود، روش بهترین است که این شستن پاها رو به تأخیر بیاندازد، زمانی که غسلش تمام شد بعد از این در واقع پاهای خودش رو بشوید. این روش اول هست، یعنی وضویی که قبل از غسل رسول الله صلی الله علیه و آله این کار رو انجام میدادند. اول دسته ها رو میشستند، البته قبل از وضو استنجا هم میکردند، یعنی زیر اندام خودش را و در واقع عورت خودش را میشستند. این مانندی که برای نماز یا بعد از قضای حاجت انسان در واقع نظافت میکنند و بعد از این به صورت کامل وضو میگرفتند و بعد از این روی سر خودشون آب میریختند. اول روی سر خودشون آب میریختند، 3 مرتبه آب میریختند و میفشردند، موها را تکان میدادند تا اینکه پوست سرشون خیس بشود و بعد از این تمام بدن خودشون رو در واقع میشستند. این روش غسل رسول الله صلی الله علیه و سلم هست که از هم حدیث حضرت میمونه و هم حدیث حضرت عایشه رضی الله تعالی عنهما اجمعین این کاملا ثابت است. اما چند نوع غسل وجود داریم. در واقع غسل فقط یک نوعی هست، یعنی کیفیت غسل اگر این حساب بکنیم، البته علما یعنی فقها اینو تقسیم کردن به یک غسل مجزه و غسلی که غسل کامل هست. غسل کامل همینه که من خدمت شما عرض کردم، به این صورت باشه. یکی گاه وقتی این است که انسان شاید قبل از غسلش اصلا وضو نگیرد. این وضو گرفتن قبل از غسل لازم نیست. اگر کسی غسلش فقط این باشه که زیر دوش برود و تمام بدن خودش رو کاملا آب بگیرد، این غسلش کافی هست. این غسل مجزه میگن. اما غسل کامل همین غسلی هست که قبل از اون وضو بگیرند و بعد از وضو به همین کیفیتی که من عرض کردم در واقع این بدن خودشون رو بشویند. و غسل کردن در 5 مورد جزء واجبات هست، یعنی واجب هست که انسان غسل بکند و موارد دیگر مستحب یا سنت هستند. او یا این که به تعبیر دیگر در چه صورت‌هایی و در چه مواردی غسل بر انسان واجب می شود و تا زمانی که غسل را انجام ندهد نمازش و در واقع عبادات دیگری که نیاز به طهارت دادن در واقع انجام نمی شود. این است که در اولین صورتش احتلام هست، یا به تعبیر عامیانه‌ای که میگویند که انسان شیطانی شده باشد، احتلام شده باشد. و این کسی که احتلام شده باشد این میشه به چند گونه اینو تقسیم کرد. مثلا فردی خواب بوده و خودش میداند، یعنی به یادش هست و خاطرش هست که دیشب احتلام شده و آثار احتلام رو هم میبیند. خب غسل بر این انسان واجب هست و قطعا باید این غسل رو انجام بده. خب یک فردی مثلا فرض کنیم که شب تو ذهنش هست که احتلام شده، اما ظاهرا چیزی از آثار احتلام نمیبیند، لباسش کاملا پاک است. در این صورت غسل لازم نیست. فکرش اومده، خیال میکند، گمان میکند که احتلام شده، اما اثری از احتلام نیست، غسل لازم نیست. و صورت دیگری این هست که به اصطلاح یادش نیست، به خاطر نمی آورد که احتلامی صورت گرفته باشد، اما آثار احتلام هست. در این صورت غسل لازم میشه. پس بنابراین اولین چیزی که غسل را واجب میکند تفاوتی ندارد، هم برای مرد هم برای زن. احتلام هست که به تعبیر عمومی این که شیطانی بشود، این مورد اولش هست. روایت زیادی در این زمینه داریم. حضرت ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه روایتش هست که الماء من الماء، و حدیث حضرت علی رضی الله تعالی عنه اذا فزحت الماء، وقتی که احتلام شدی. این تعبیرایی هست که در حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم اومده. پس بنابراین اولین مورد احتلام و شیطانی شدن هست. مورد دوم همبستری هست و در این زمینه هم روایاتی داریم. حدیث حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه هست که اذا جلس بین شعبها الاربع، یا حدیث اذا التقى الختان والختان فقد وجب الغسل، یعنی این که به مجرد این که زن و شوهر با هم دیگر همبستری بکنند و در واقع ختنگاه زن و مرد به هم دیگر برسند، غسل واجب شده. در ادامه این روایت هست که انزل او لم ينزل، چه ارضا شده باشند، انزالی صورت گرفته باشد یا اینکه صورت نگرفته باشد. اول احتلام، دوم همبستری و همخوابگی زن و شوهر با هم دیگر، و مورد سوم پاک شدن از حیض و نفاس.
پاک شدن از عادت ماهیانه که یا اینکه پاک شدن بعد از خونی که بعد از در واقع زایمان هست. بعد از پاک شدن این بر زن واجب هست که حتما این غسل رو انجام بده به دلیل حدیث حضرت فاطمه بنت ابی حبیش که رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند که وقتی که تا زمانی که حیض هستی به اصطلاح غسل لازم نیست، وقتی که ایام حیضت و این خونت بند شد فغتسلی و صلی، برو غسل بکن و بعد از آن نماز بخون. این مورد سوم هست. مورد چهارمش در واقع این است که انسان فوت بکند. برای کسی که فوت کرده باشد هم غسل واجب هست به اجماع مسلمانان. و مورد پنجمش مسلمان شدن فرد کافر هست. فردی که کافر بشه، کافر بوده مسلمان بشوند، غسل کردن بر اونم واجب هست به دلیل حدیث حضرت سمامه رضی الله تعالی عنه که ایشون اسیر بودن در مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم، به ستون بسته بودند. رسول الله صلی الله علیه و هر روز می اومد که سمامه چه خبر هست پیش تو، میخواد احوالش رو بگیرد. سمامه بهش میفرمود و میگفت که یا رسول الله اگر منو بکشی خب حق داری، من مستحق کشتنم، اگر بر من منت بگذاری این منت تو رو، احسان تو رو فراموش نمی کنم، و اگر هم که آزادم بکنی من یک انسان شاکری خواهم بود که حتما از تو سپاسگزار، و اگر مال هم بخواهی من مالم حاضرم که فدیه بدم. مردم این اصحاب همیشه سعی میکردند که چون که یک مشکل داشتن از نظر مادی، دوست داشتند که رسول الله صلی الله علیه و آله فدیه رو بگیره و آزادش بکنه تا اینکه کمکی بشه برای مسلمانان. یک روز دیگر اومد رسول الله صلی الله علیه و آله آزادش کرد و مسلمان شد سمامه، و بعد از این بهش دستور داد که برو در باغ ابو طلحه غسل بکن. این حدیث دلیل بر این است که کسی که کافری که مسلمان میشد غسل بر اون لازم میشه. پس بنابراین مواردی که غسل واجب میشه 5 مورد هستن: احتلام، دوم همبستری، سوم پاک شدن از خون حیض، قاعدگی و در واقع نفاس، چهارم مرگ بعد از که انسان فوت بکند، و پنجم هم مسلمان شدن کافر. بله، جزاکم الله خیر. بیننده عزیزی از مهاباد، 4 شماره اخیرشون 4716 نوشتن که حدود 2 ماه هست که زندگیشون از این رو به این رو شده، همسرشون حالش تغییر کرده، بعد از 20 سال زندگی طلاق میخواد. میگن جن دارد، از خواندن قرآن فرار میکنه و دعایی، راهی، چاهی. متشکرم. من قبل از اینکه پاسخ بدید همین پناهگاه مسلمان کتابی رو که معرفی کردیم، اگر در مورد اینم مختصر توضیح بدید که انسان اگر این اذکار رو صبح و شام انجام بده از همه این مصیبت ها ان شاء الله باذن الله تعالی در امان خواهد بود. در روایات اسلامی و در احادیثی که به اصطلاح ما داریم موارد بسیار متعددی رو بیان شده به عنوان این که انسان در به چه صورت میتونه که در ذمه الله متعال باشه، در حفاظت الله متعال باشه. یکی از این موارد که خیلی مهم هست و عموما کسانی که مبتلا به سحر میشوند، مبتلا به جن زدگی میشوند، این مورد رو کاملا فراموش کردن، و اون این است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند هر کسی که نماز شب را با جماعت در مسجد بخواند تا صبحش در ذمه الله متعال است، یعنی در حفاظت و پاسداری الله متعال است. و هر کسی که نماز صبح را با جماعت در مسجد بخواند این در حفاظت و پاسداری الله متعال است تا مغرب. این بزرگترین تضمین هست برای ما، یعنی انجام دادن فریضه نماز در واقع یکی از بزرگترین تضمینها و بزرگترین راهکارها و مفیدترینش برای دوری یا نجات از سحر و جادو و همچنین حتی از چشم زخم و به اصطلاح مواردی از این قبیل هست. و غیر از این دعاهای دیگری وجود داره، آیات قرآنی هست، اذکار صباح و مسا هستند که این اذکار خودشون یک نوع استغاثه هست، یک نوع در واقع پناه بردن به الله متعال است که انسان صبح و شام در یاد الله متعال باشد و این ادعیه را بخواند، و خصوصا در این زمینه آیت الکرسی که بعد از نماز صبح بخواند، در بعد از نمازهای دیگر بخواند، یا سوره های دیگری مانند معوذتین، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس و دعاهای دیگری که در این زمینه وجود دارد، اینها بهترین ضامن هستند و مفیدترین امر هستند برای اینکه انسان را از شر جن و شیاطین ان شاء الله نجات بدن. و توصیه ما به این بیننده عزیزمون این است که پایبند عبادات باشند، هم خودشون هم همسرشون، و این اذکار رو حتما بخونند، هم خودشون بخونند، همسرشون بخونند، و اگر حتی همسرشون به اندازه وضعیتشون به اصطلاح نامناسب و خرابه که نمیتونه بخونه، خودشون میتونن این آیات قرآن را و این دعاها را بخونند
بخونند و بر ایشان بدمند یا اینکه بر لیوانی آب بخوانند و بدمند تا اینکه این بیمار بخورند، ان شاءالله قطعا مفید واقع خواهد. جزاکم الله خیر. خواهرمون آمنه از خاش سوال کردن که مادر بزرگشون یک بار به ایشون شیر داده، آیا ایشون میتونن با پسر عمه‌هاشون ازدواج بکنن و آیا پسر عمه‌هاشون از محارمشون محسوب میشن؟ از نظر فقه حنفی جواب بدین. من در این زمینه فقه حنفی که خودشون هم اشاره کردن و که نظر احناف رو در این زمینه خواستن، از نظر فقه حنفی هر کسی که ولو یک مرتبه شیر بخورد، ولو یک مرتبه شیر بخورد، البته در دوران شیرخوارگی، یعنی در 2 سال در هنگامی که این کودک در حال شیرخوارگی هست، اگر از کسی دیگر شیر بخورد این رضاعت ثابت می شود و با همدیگر محرم می شوند. یعنی این خانومی که شیر خورده، این دختر یا فرزندی که شیر خورده، فرزند اون خانومی می شود که در واقع به اون شیر داده و این فرد رو برداشتن و در اون خانواده گذاشتن، با تمام اون افراد اون خانواده در واقع محرم است. ولو اینکه یک قطره خورده باشد به اندازه‌ای که در تعبیر کتب فقهی اومده، ولو اینکه یک قطری باشد به اندازه این که روزه رو بشکند. این در حالت عادی اگر انسان چقدر مثلا آبی نوشیدنی بخورد که روزش میشکند، اگر به همین اندازه طفلی حتی یک بار از یک زنی شیر بخورد، این در واقع حرمت ثابت می شود، رضاعت و شیرخوارگی شرعی در واقع ثابت شده. و از نظر عقلی وقتی ما نگاه بکنیم این احتیاطش بیشتر هست در این زمینه، این محتاطانه تر و بهتر و برای به اصطلاح اطمینان بیشتر این مذهب احناف در اینجا بهتر هست که مطمئن باشند که در واقع ازدواجی در این صورت و به اصطلاح انجام نگیرد و این مذهب احناف است. منتها در مذاهب دیگر، مذهب امام شافعی و مذهب امام احمد ابن حنبل، در اونجا 5 مرتبه رو به اصطلاح شرط قرار دادن، کمتر از 5 مرتبه باشه به اصطلاح حرمت ثابت نمیشه و این رضاعت ثابت نمیشه و دلیلش هم حدیث حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها در صحیح مسلم هست که قبلا آیه وجود داشته در قرآن کریم، جز آیاتی که منسوخ شدن در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم، که 10 مرتبه اگر کسی یک نوزادی از یک زنی شیر بخورد این به اصطلاح حرمت ثابت می شود. بعد از این منسوخ شد، به 5 بار این ثابت شد و این حکم در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم ابقا بوده و صحابه بر این عمل میکردن. اما به خاطر احتیاط مذهب احناف در این زمینه قوی‌تر و بهتر است. اما از نظر دلیل شرعی این مذهب به اصطلاح جمهور در اینجا دلیلش صحیح تره. بله. برادر عزیزی از گمیشان اگر درست تلفظ بکنم گفتن که ایشون حنفی هستن. سوالشون اینه که شما ادعا میکنید که نمیشه به انسان مؤمن متوسل شد و او رو واسطه قرار داد. گفته من به شدت با شما مخالفم و توسل رو قبول دارم. برادر حنفی مذهب شما از گمیشان یا گمیشان. خب تمام مسلمانان توسل رو قبول دارند. من این به خاطر ندارم، حتی حالا ندیدم جایی که یک مسلمانی توسل رو قبول نداشته باشه. توسل حتی همونایی که اسم وهابی براشون گذاشتن، همونایی که به اصطلاح اسم وهابی رو بر اونا گذاشتن توسل رو قبول دارن. اما در مورد توسل چی هست؟ توسل با خواست من نیست، اراده من نیست و با تشخیص من نیست. توسل یک حکم شرعی هست و ثواب داره، یک عبادتی هست و یک دستور شرعی هست. در همون مواردی که الله متعال دستور داده که شما توسل بکنید، در اون موارد توسل بکنید. من مثلا میتونم به این لیوان آب توسل بکنم؟ خب نیومده. هیچ انسان عاقل اینو قبول نداره، نه شیعه نه سنی و هیچ مذهبی اینو قبول ندارن، زیرا که این هیچ گونه برکتی رو نداره و هیچ گونه مورد شرعی رو نداره و یک عبادتی هست که مثلا از من درآوردی هست، کسی به سابقه در این زمینه نیست. و مواردی که می شود از اونها در واقع توسل جست، ایمان هست، انسان با ایمان خودش توسل بجوید، یا اعمال خیر و نیکی که انسان انجام میدهد میتوند به این اعمال توسل بجوید، مانند حدیث معروف 3 نفری که در غار گیر کرده بودند. این مهمترین دلیل توسل به عبادات است. یا اینکه انسان گاه وقتی توسل میکند اون گونه که در این روایت اومده به عدم گناه، این هم یک نوع اطاعت هست. انجام ندادن گناه هم یک در واقع امری هست که میشود به انسان به الله متعال توسل بکنه. اون گونه که در این حدیث اومده که یک فردی از اون 3 نفر که در غار در واقع گرفتار شده بودند گفت که پروردگارا، من دختر عمویی رو داشتم، میخواستم که با اون عمل زشتی رو انجام بدهم و نهایتاً به خاطر
به ترس از تو من این عمل رو انجام ندادم. ای خدا تو میدونی که من این کار رو به خاطر خوف و ترس از تو انجام ندادم، پس بنابراین من توسل میکنم به این عمل خودمون. انسان میتونه که توسل بکنه به کار خیری که انجام داده و میتونه توسل بکنه به کار بدی که انجام نداده و پرهیزکاری کرده و توسل بکنه به ایمانی که به الله متعال داره، توسل بکنه به نامها و صفات الله متعال. اینا تمام توسل جایز هستن. توسل مثلا به دعای یک انسان زنده میراد پیش یک فردی، مثلا از اون طلب دعا میکند و توسل میکند به دعای اون فرد زنده، هیچ اشکالی نداره. تمام مسلمانان اهل سنت و الجماعت این موارد رو قبول دارن. یعنی مثل بینندگانی که از شما التماس دعا دارن میتونه بره اصلا مثلا پیش یک انسان مؤمنی، پیش یک امام مسجدی، شیخی، حافظ قرآنی که به تقوا و پرهیزگاریش یقین داره یا ظاهرش اینو میرسونه، بره بگه که تو برای من دعا بکن که خداوند مشکلات من رو آسان بکنه. این مورد در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم یعنی اتفاق افتاده. شخص اومد پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم و رسول الله صلی الله علیه و سلم بهش دعایی رو یاد داد، یعنی به شخص رسول الله توسل نکرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگفت من دعا میکنم، تو هم برو وضو بگیر، نماز بخون و دعا بکن. این فرد در واقع هم دعا کرد و توسل کرد به دعای رسول الله صلی الله علیه و سلم. این هیچ اشکالی نداره که انسان بره پیش یک انسان ظاهر و صالح و از اون طلب دعا بکنه. اینها انواع توسل جایز هستند در شریعت اسلامی. همون حدیث سیدنا عمر که میاد پیش، از این حدیث گرچه در شبکه‌های شیعه برداشت سوئی هم میشه، میاد پیش عباس عموی پیامبر صلی الله علیه و سلم و میگه که ما در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم به رسول الله متوسل میشدیم و الان به عموی پیامبرمون متوسل میشیم که خدایا تو بر ما باران بباران. که و جالب اینجا هست که خب همه میدونند که این اتفاق در مدینه منوره اتفاق افتاده و قبر رسول الله صلی الله علیه و سلم هم در مسجد النبی هست و در مدینه منوره هست. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه با این که میداند قبر حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم در مدینه است، نمیرود توسل بکند به قبر رسول الله صلی الله علیه و سلم و میگه ما به عباس توسل میکنیم. در زمان رسول الله به ایشان توسل میکردیم، یعنی به دعایشون. اون گونه که مواردی هم هست که یک روزی رسول الله صلی الله علیه و سلم در مشغول خطبه بودن، در روز جمعه یک فردی از بیرون اومد و طلب باران کرده، یا رسول الله دعا بکن که به هلاکت الاموال و مالها هلاک شده، اموال ما هلاک شده، گوسفندان ما از در واقع خستگی مردن، تو برای ما دعا بکن. این توسل به دعای رسول الله صلی الله علیه و سلم و استسقا و طلب باران با دعای رسول الله صلی الله علیه و سلم. حضرت عمر رضی الله تعالی میفرماد کنا نستسقی، یعنی در زمان رسول الله صلی الله علیه و به شخص رسول الله صلی الله علیه و دعا میکنیم و الان که رسول الله وجود ندارن به عموی رسول الله صلی الله علیه و ما در واقع توسل میکنیم. قم یا عباس، در ادامه روایت اومده ای عباس بلند بشو برای ما دعا بکن، یعنی توسل به دعای حضرت عباس رضی الله تعالی عنه بوده. این توسل ها یعنی توسل های مشروعی هست و جایزی هست. اون کسانی که میان در شبکه‌ها مطرح میکنند که بله وهابیت توسل رو قبول ندارن، چون این چیزی اصلا وجود نداره. تمام مسلمانان اهل سنت و الجماعت و تمام وهابیت، تمام کسانی که حتی به عنوان وهابی مطرحن، حتی یک نفرشون هم نگفته که توسل به این گونه که من عرض کردم جایز نیست. بله برای این که توسل به مواردی که به اصطلاح سند شرعی ندارن، در قرآن و حدیث هیچ تأییدی برای اونها نیومده، به ما امر نشده که به این موارد شما توسل بکنید. هیچ یکی از اهل سنت و الجماعت و این توسل ها رو قبول ندارن. هیچ یک از ائمه بزرگوار ما، امام ابو حنیفه، امام مالک، شافعی و امام احمد، چون این توسل بدعی را و شرک آمیزی رو در واقع قبول ندارن. و جالب از این بیننده عزیزمون که گفتم من حنفی هستم، خب یعنی جالب در اینجا هست که مذهب احناف در این زمینه از تمام مذاهب دیگر در واقع پا را فراتر گذاشتند و سختگیری تر کردند، بیشتر سختگیری کردند در این مورد و روایات و آیات به اصطلاح که در این باره هست اینا رو کاملا برای مردم تبیین کردند. توسل مشروع و غیر مشروع را از هم دیگر کاملا جدا کردند و در یک از کتاب‌های فقهی معروف در واقع مذهب احناف که البحر الرائق هست که شرح کنز الدقایق، این کنز الدقایق ابوالبرکاتی که از کتاب‌های فقهی معتبری هست در مذهب احناف که در تمام مدارس در واقع پاکستان و بلوچستان و هندوستان این تدریس میشه، جزء کتاب‌های برنامه درسی هست. این در شرح این کتاب اومده که ولا یجوز ان یقول بحق فلان علیه،
بحق فلان علیه و کذا بحق انبیائک و اولیائک و رسولک. یعنی صراحتا در این کتاب بیان شده که جایز نیست که یک انسانی این گونه دعا بکند که خدایا به حق فلانی این کار مرا انجام بده، یعنی فلان مشکل مرا حل بکن، یا به حق پیامبرانت، یا به حق اولیایت، یا به حق رسول و فرستادگانت، یا به حق بیت، یا به حق مشعر الحرام. اینها صراحتا در کتب فقهی احناف این وارد شده که این دعاها به این صورت جایز نیست و در ادامه این مطلب کاملا این گفته که لانه لا حق لمخلوق علی الخالق، زیرا که هیچ کسی از بر الله متعال حقی رو نداره مگر کدوم بنده از خداوند متعال وام میخواد و طلب داره از الله متعال که بگیم که فلانی بر الله متعال حق داره. اگر یک انسانی پیش الله متعال کرامتی داشته باشه، عزتی داشته باشه، شرافتی داشته باشه، خب شرافتش برای خودش هست. این شرافت و این جایگاه را با عبادتی که انجام داده در واقع به دست آورده. اگر قرار باشد من پیش الله متعال رو نداشته باشم یا ارزش این رو نداشته باشم که خداوند متعال دعای مرا قبول بکند، آیا پیش اولیاء الله من ارزش دارم؟ کسی که پیش الله ارزش ندارد پیش دوستان الله هم ارزش نداره. این دوستان الله، اولیاء الله، پیامبران و تمام اولیاء الله این کرامت را به خاطر این به دست آوردن که رضایشون رو به رضای الله متعال بستن. این گونه نیست که در دنیا یک فردی رو ما رشوه بدهیم که برود در پیش یک حاکمی ولو این که از ما راضی نباشد، از ما بدش بیاد، اما به خاطر روی فلانی بس کار ما رو راه بندازد. در جانب به اصطلاح امور شرعی الله متعال این به اصطلاح توسل ها بیان شده در قرآن و در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم و کسی را که الله متعال از اون راضی نباشد امکان نداره که چنین توسلی هم به اصطلاح در واقع قبول بشه. و همچنین اضافه بر این امام ابو حنیفه، امام ابو یوسف و امام محمد که سه امام بزرگوار مذهب احناف هستند، امام ابو حنیفه و شاگردانش و حتی 36 نفر از بزرگان و ائمه احناف و من جمله خود شخص امام ابو حنیفه رحمت الله علیه این یک جمله بسیار زیبایی رو دارن و این جمله این است که لا ینبغی لاحد ان یدعو الله تعالی الا به، مناسب نیست که انسان الله متعال را دعا بکند مگر با نام الله متعال. ما نمیتونیم با توسل به یک چیزهایی که الله متعال و رسول الله اینها رو متوسل به قرار نداده ما اینها رو بیاریم به اینها توسل بکنیم. اگر این بیننده عزیزمون واقعا حنفی است، مذهب احناف واقعا این هست و جز سخت‌ترین مذاهب و دقیق‌ترین مذاهب در اینجا هست. و جالب هست که یک از علما یک کتابی رو در زمینه نوشتند که جهود العلماء الحنفیه فی رد البدعه والقبوریه، که یک کتابی هست در 3 جلد این کتاب رو نوشتن، تلاش و زحماتی را که علمای احناف در رد بدعت ها و خرافات و قبر پرستی در واقع این تلاشایی رو که انجام دادن، کتاب‌هایی که نوشتن در 3 جلد بزرگ و قطور این کتاب رو در واقع نوشته. و این دلالت داره بر این که ائمه احناف در این زمینه هم پیشگام بودن، بدعات و خرافات را مانند بقیه مذاهب و حتی شاید در حد فراتر از اونها این بدعات و خرافات را بیان کردن. توسل شرعی جایز هست، هیچ گونه اشکالی نداره، بلکه حکم شرعی هست، یک عبادت هست. اما توسلی که بدعت باشه، شرک آمیز باشه، توسلی که در قرآن و حدیث رسول الله اصلی نداشته باشه، این حرام و ناجایز هست و این عقیده تمام اهل سنت و جماعت. پس جناب استاد ما میتونیم یک معیاری برای خودمون قرار بدیم که شفاعت، توسل، اینا همه عبادت هست و هر عبادتی باید مطابق با آنچه که الله سبحانه و تعالی امر کرده و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بیان فرمودن باشه. در غیر این صورت ما نمیتونیم از هر کی نظری رو بگیریم در مورد خصوصا در باب شفاعت 2 تا شرط داره. هر کسی نمیتونه پیش الله متعال شفاعت بکند و این توسل مثلا خودش یک شفاعت است. توسل به مثلا یک فردی، مثلا توسل به جای فلان یا به مقام فلان یا به حق فلان، این یک توسل شرعی است. توسل به اصطلاح و این شفاعت که در واقع بگون تا زمانی که الله متعال اجازه ندهد 2 تا شرط اساسی دارد که الله متعال اولا اجازه بده
به این شرط که در واقع بیاد و شفاعت بکنه. همونطوری که میگه من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه، بدون از اجازه الله متعال کسی نمیتونه شفاعت بکنه. ولا یشفعون الا لمن ارتضى، و کسی هم نمیتونه شفاعت بکنه مگر برای کسی که الله متعال از اون به صورت راضی باشه. هم اذن لازم داره که الله متعال اجازه شفاعت بده به اون کسی که شأن شفیع قرار دادید، و هم الله متعال از اون فردی که شفاعت میخواد اون در واقع هم از اون راضی باشه. بدون اون دو شرط کسی هم نمیتونه در پیشگاه الله متعال شفاعتی رو انجام بده. بله، جزاکم الله خیر. جناب استاد، بعضی از بینندگانمون البته سوالاتی دارن در مورد مسائل زناشویی و همبستری، چون متاسفانه ملت ما در جامعه زندگی میکنن که کلا صدا و سیما به اصطلاح کتابخانه ها و امور فرهنگی به دست آخوندهای دین فروشی است که به خاطر ارضای خودشون هر چیزی رو جایز و ناجایز قرار میدن. و در مسائل جنسی هم یک نوع بیبندوباری وجود داره در این مذهبی که فعلا به اصطلاح در رأس هستن در ایران. مثلا لذت‌های جنسی رو هر طوری که خودشون دوست دارن از زنها جایز میدونن که بعضی از این موارد در دین مبین اسلام با صراحت توسط پیامبر صلی الله علیه و سلم منع قرار داده شده. بیننده پرسیدن که اگر کسی به اصطلاح از راه غیر مشروع با خانمش هم بستری بکنه حرام میشه خانمش یا طلاق میشه؟ این سوالی است که برای، چون میبینن در شبکه ها و در سایت ها که آخوندها در این زمینه هر طوری دوست دارن فتوا میدن. در این زمینه الله متعال یک حکم کلی و یک قاعده کلی رو به اصطلاح بیان کرده برای ما: نساءکم حرث لکم، زنان مزرعه شما هستند، فأتوا حرثکم ان شئتم، با هر کیفیتی و به هر گونه‌ای که می‌خواهید با همسرانتون در واقع همبستری بکنید. این یک قاعده کلی است. منتها رسول الله صلی الله علیه و سلم این امر رو برای ما تبیین کردند و در شریعت اسلامی هیچ موردی وجود نداره که حکم شرعیش برای ما مخفی باشه و از رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما در این زمینه در واقع توجیهی یا حداقلش یک اصل کلی رو برای ما بنیان نگذاشته باشه. در این زمینه در دایره لذت هایی که در دایره زندگانی زناشویی در میان زن و همسر هست فقط دو مورد ممنوعیت وجود داره. دو مورد ممنوعیت وجود داره، غیر از این هیچ ممنوعیت دیگری وجود نداره. ممنوعیت اولی این است که یسألونک عن المحیض قل هو اذی، شما رو از محیض میپرسن، از حکم حیض و قاعدگی شما رو میپرسن، بگو که این یک نوع به اصطلاح بیماری هست و در نجاستی هست. فاعتزلوا النساء فی المحیض، در هنگامی که زنان در این عادت ماهیانه هستند از زنها دوری بکنید، به این معنی که با آنها همبستری جایز نیست. این حکمش هم برای در واقع عادت ماهیانه هست و هم برای نفاس هست، یعنی مدتی که خونریزی بعد از زایمان هست. این یک حکمی هست. و حکم دوم، این ممنوعیت اول یا خط قرمز اولی، خط قرمز و ممنوعیت دومی به اصطلاح همبستری از راه عقب با زن است که در این زمینه روایات بسیار زیادی وجود داره. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که ملعون من اتی امرأته فی دبرها، کسی که این کار را بکند ملعون هست و این یکی از گناهان کبیره هست. و با عقد نکاح و با به اصطلاح زن و شوهر شدن فقط استفاده به اصطلاح فطری با از زن به اصطلاح جایز هست که اون راه طبیعی هست و این مورد جز مواردی هست که حرام شده و با توجه به آیات قرآن، کلیاتی که وجود داره و صراحتی که در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم وجود داره و هیچ یکی از ائمه اهل سنت و الجماعت قائل به جواز چنین موردی نیستن. جناب استاد، این آیه که شما اشاره فرمودید اتفاقا من تو سایت یکی از این مراجع شیعه به همین آیه اشاره کرده بود، گفته بود بله زنها را هر طوری که دوست دارید میتونید ازشون استفاده بکنید. برداشت صحیح و دقیق از این آیه چی است؟ خود این آیه ببینیم، یعنی اگر کسی واقعا اهل یعنی زبان عربی باشد، آشنایی داشته باشد و در کنار این به اصطلاح یعنی کلیات اسلام را، کلیاتی رو که در قرآن کریم مطرح شده و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم رو یعنی ببیند و چنین یعنی قطعا به این نتیجه میرسد که چنین برداشت یک برداشت صحیح بلکه یک برداشت مغرضانه هست که دعوت برای اباحیگری و بی‌بند
دوباره میدهند. در اینجا صراحتا الله متعال میفرماید که نساؤکم حرث لکم، زنان شما، این تعبیر حرث کرده، یعنی محل کشت شما هستند. محل کشت جایی هست که انسان مثلا در که زمین وقتی که به اصطلاح مزرعه هست یا حرث به اصطلاح گفته میشه، به خاطر اینکه انسان در دانه رو میاندازه در اونجا و کشتی و مزرعه برایش به اصطلاح سبز میشه، در جایی که دانه رشد میکند و امکان داره و به اصطلاح سبزی به اصطلاح به وجود میاد. این میگن حرث. این تعبیر رو الله متعال در زندگی زناشویی و استفاده جنسی زن شوهر از همدیگر اینو بیان فرمود. نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم أنی شئتم. زنان مزرعه شما هستند، کشتزار شما هستند. در محلی که محل کشت هست از اونجا فرزندی به دنیا میاد، فأتوا حرثکم أنی شئتم، به هر کیفیتی که شما میخواهید با همسرانتون در واقع جفت بشید. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه این مسائل گرچه مسائلی هست که در واقع یعنی با توجه به این که به صورت صحیح بیان نشده، ما مجبوریم که مقداری این مسئله رو باز بکنیم. در تفسیر این آیه حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه میگه که این با همسرانتون به هر کیفیتی و با هر وضعیتی که میتوانید و براتون مناسب هست جفت بشوید. حتی در اونجا اومده که یعنی ایستاده باشه، خوابیده باشه، در حالت رکوع، سجده، به هر کیفیتی که باشه. این هست تعبیر جدید هست. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی میگه فقط در موضع حرث باشه، در جایی که محل حرث و محل کشت است. پس بنابراین در زندگی زناشویی استفاده های جنسی که به اصطلاح در میان زن و شوهر هست تمامشون جایز هست، اصل بر حلال بودن هست، اصل بر حلت هست، اصل بر مجاز بودن هست، همه چیز جایز هست به استثنای دو چیزی که الله متعال اینها رو حرام قرار داده. یکی این که همبستری در حالت خونریزی، زن خونریزی دارد، این حرام هست، و دوم همبستری از راه نامشروع و از راه عقب. غیر از این هر کیفیتی که تصور بکنند و با هر وضعیتی باشه از نظر شرعی هیچ گونه اشکالی نداره و کاملا جایز است. منتها این سوالی کرده بودن بالفرض اگر کسی این کار رو انجام بده، به حرام این کار رو با همسر خودش انجام بده، از راه مشروع همبستری بکند، حکم شرعیش چیه؟ حکم شرعیش این است که این زن و شوهر هر دوتا مرتکب کار گناهی شدن، هر دوتا باید استغفار بکنند و بار دیگر این کار رو انجام ندهند. و حکمی مبنی بر این که زن و شوهر بر همدیگر حرام بشن، نه، حرام نمیشن. به خاطر یک گناهی که انجام دادن اون حلیت اصلی از بین نمی روند و این زن و شوهر از هم دیگر طلاق نمی شوند، منتها مرتکب کار گناه و یک گناه کبیره شدن که باید از اون به اصطلاح توبه بکنند و استغفار بکنند. بله، جزاکم الله خیر. من تشکر میکنم از جناب مولانا عبدالقدوس دهقان و از تک تک شما عزیزان که تا این لحظه بیننده برنامه ما بودید. با هم میان برنامه میبینیم و بعد از اون انشاءالله با سوالات شما عزیزان در خدمت جناب مولانا عبدالقدوس دهقان خواهیم بود. با ما همراه باشید. بینندگان شبکه جهانی وصال حق، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سید ادریس سید امین الله هاشمی هستم از افغانستان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي
هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. با سلامی دوباره خدمت بینندگان عزیز و گرامی، با برنامه پرسش و پاسخ در خدمت شما عزیزان هستیم و ادامه سوالاتی که عزیزان بیننده از طریق شماره SMS برنامه برامون ارسال کردن. یک نکته رو اشاره بکنم، اگر بینندگان عزیزی سوالاتی دارن که نمیخوان در برنامه مطرح بشه و میخوان به طور خصوصی جواب سوالشون رو دریافت بکنن، میتونن از طریق ایمیل رسمی برنامه fatwa@wisalfa.tv سوالشون رو ارسال بکنن و ان شاء الله در ظرف 48 ساعت کمتر یا بیشتر جناب مولانا عبدالقدوس دهقان پاسخ سوال ایشون رو براشون ارسال میکنن. اینم در صورتی که سوالتون نیاز به این داشته باشه که خصوصی پاسخ داده بشه و در برنامه مطرح نشه. جناب مولانا، بیننده‌ای که چهارشماره اخیرشون 3380 فرمودن که اگر نماز سنت قضا بشه باید خواند؟ نه، نماز سنت به اصطلاح نماز اختیاری هست و با قضا نداره. این به صورت این که ما یک حکم شرعی بکنیم که حتما واجب باشه بر یک فردی که نماز رو قضا بریم. اگر نماز فرض، چون که فرض هست، اگر قضا شد باید قضای اون نماز رو در واقع اگر فوت شد قضایی بیاورد، اون نماز رو دوباره بخواند و نماز سنت قضایی نداره و حکم قضای سنت هم مثل حکم اصلش هست. اصل خوندن سنت به اصطلاح سنت هست، واجب نیست و قضاش هم این حکم رو داره. اجبار و الزامی وجود نداره، اما اگر کسی خواست که بخواند هیچ گونه ممنوعیت شرعی هم نداره و قطعا به اصطلاح جبران ثواب بیشتری رو خواهد برد و جبران نمازهای فرضش خواهد بود. بله. بیننده عزیزی چهارشماره اخیرشون 3559 پرسیدن که نمازی به نام نماز تسبیح هست؟ اگر هست چطور خوانده میشه؟ این در واقع نماز تسبیح یکی از نمازهایی هست که یعنی به دلیل عدم صحت روایتش، به دلیل عدم صحت اصل و دلیلی که این در واقع نماز دارد، در میان فقها در این زمینه اختلافات زیادی وجود داره که واقعا یعنی جای تأمل هست. این نماز تسبیح نمازی نیست که فرض باشه، نمازی نیست که دلیل قوی داشته باشه در قرآن یا در احادیث صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم. در این زمینه علما اختلاف نظر دارند. حدیثی رو که درباره نماز تسبیح هست در کتاب‌های اهل سنت و الجماعت، کتاب‌های حدیثی روایت شده. امام ابو داود این روایت کرده، امام ابن ماجه روایت کردند و بقیه کتاب‌های حدیثی این روایت وجود داره که به عنوان نماز تسبیح هست و راویش هم حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما هست. منتها در صحت این حدیث و ثبوتش جای بسیار یعنی زیادی و حرف و حدیث بسیار زیاده، به گونه‌ای که علامه ابن جوزی رحمت الله علیه این حدیث رو موضوع می‌داند.
ابن جوزی این حدیث را موضوع میداند، یعنی این که چنین حدیثی رو نداریم، این حدیث موضوعی هست، حدیث ساختگی هست و دروغی بیش نیست. این نظر به اصطلاح علامه ابن جوزی رحمت الله علیه در این زمینه هست. و همچنین در موارد دیگری یعنی برخی از علما گفتند این حدیث صحیح است. برخی از علما این حدیث رو حدیث صحیح دارند و معروف از حضرت عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه که میگن که معتقد به صحت این حدیث بودند و این نماز رو همیشه میخوندن. منتها من اینو عرض کردم که به خاطر این اقوال رو نقل کردم که ما متوجه بشیم که در اینجا چه اندازه اختلاف وجود داره. برخی از علما گفتند که این روایت کلا روایت موضوعی هست، روایت ساختگی و جعلی هست، چنین چیزی اصلا وجود نداره. اما در جنبه دیگر باز هم علمایی هستند که معتقد به این بودند و بر این در واقع عمل کردند. اما از میان این اقوال ضعیفترین قول صحت این نمازه، صحت این روایت از ضعیفترین قولش، کمترین به اصطلاح ضعیفترین قول در این زمینه هم در این هست. و این حدیث رو حضرت علامه و امام ترمذی وقتی که این روایت کرده و میگوید که این حدیث از رسول الله صلی الله علیه وسلم در احادیث متعددی روایت شده، در صلات تسبیح یعنی روایات متعددی وجود داره. ولا یصح منه کبیر شیء، این تعبیر حضرت امام ترمذی هست. در این زمینه روایاتی نقل شده از رسول الله صلی الله علیه و سلم، منتها در این زمینه چیزی که قابل توجه باشه صحیح نیست. در این زمینه یعنی تمام روایاتی که در این زمینه هست خالی از ضعف نیست، به اندازه ضعف دارند که علامه ابن جوزی رحمت الله علیه گفته که حدیث و روایت صلات تسبیح در واقع صلات این در واقع جعلی هست. اما اگر کیفیتش یعنی کیفیتی که در این نماز ذکر شده برخلاف کیفیت‌های دیگر است، ما می‌دونیم نمازهای دیگری رو که ما بسرا تعیین شده، حتی نمازهای سنت و نمازهای نفل هم تعیین شده در شریعت اسلامی که مثلا 10 رکعت نماز سنت رواتب داریم یا 12 رکعت بنابر روایت حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها. و همچنین به اصطلاح نمازهای عید هست، نمازهای پنجگانه هست، کیفیت اینها و وقت اینها و زمان و مکانش کاملا یعنی مشخص شده. اما نماز تسبیح یک نمازی هست که کاملا متفاوته. در این روایت اومده که به رسول الله صلی الله علیه و به عموی خودش در واقع این توصیه رو میکنه که عموی من عباس، من میخوام که خیری به تو برسه و اون هم این است که اگر میتوانی این نماز تسبیح رو هر روز بخون، اگر هر روز نتونستی در هر هفته یک مرتبه بخون، هر هفته نتونستی در یک ماه یک مرتبه بخون، در یک ماه نتونستی در سال یک مرتبه بخون، در سال نتونستی در عمرت حداقل یک این نماز رو یک مرتبه بخون. یعنی نمازی با این همه گزینه ها که یعنی 5 گزینه هست، در روز بخون، اگر در روز نشد در هفته، در ماه، در سال، در تو کل عمر خودت این نماز رو حداقل یک مرتبه بخون. چون این چیزی در یعنی بی سابقه هست در میان بقیه نمازها. منتها اگر کسی بگه که من میخوام بخونم، بنابر قول برخی از فقها که گفتم، من از نظر به اصطلاح دلیل عرض کردم که ضعیفترین قول کسانی هست که میگن که این نماز سنتی هست و مشروعه، ضعیفترین قول هست. و در حد این هم علما گفتند که این روایت جعلی و دروغین هست. اما کیفیتی که در این روایت بیان شده این است که انسان وقتی که در حالت قیام هست در اونجا به اصطلاح 15 مرتبه بعد از این که سوره حمد را خوند 15 مرتبه سبحان الله والحمدلله لا اله الا الله الله اکبر بگه. بعد از این که به رکوع رفت 10 مرتبه میگه، از رکوع بلند شد 10 مرتبه دیگه میگه، در سجده رفت 10 مرتبه، از سجده بلند شد 10 مرتبه، به سجده بعدی 10 مرتبه و از سجده بعدی هم که بلند شد 10 مرتبه، که مجموعاً در هر رکعتی 75 مرتبه این تسبیح را بخونه سبحان الله والحمدلله لا اله الا الله والله اکبر. و این نماز رو 4 رکعت رو به این صورت بخونه. این کیفیت نماز تسبیح است. اما از نظر دلیل وقتی ما نگاه میکنیم چون این نمازی صحت و ثبوتی رو نداره. بیشتر علما قائل به ضعف این روایت هستند، حتی در حد جعلی بودن این روایت علامه ابن جوزی گفته و برخی از علما تعداد اندکی از علما گفتند که این روایت هست که میشه در باب فضائل به اون عمل کرد. بله، جزاکم الله خیر. بیننده دیگری احمد آقا سوال کردن که ایشون مغازه‌دار هستن و 2 صندوق خیریه، یکی مال مسجد و دیگری مال کمیته امداد خمینی در مغازه ایشون قرار داره. وقتی بعضی از مردم به کمیته امداد خمینی پول میریزن تو صندوقش، ایشون ور میدارن و میریزن تو صندوق مسجد.
آیا این کارشون گناه هست یا نه؟ چون دولت به مساجد اهل سنت در ایران کمک نمیکنه. از نظر شرعی در اینجا اون نیت و قصد اون کسی که این وقف رو انجام داده، این مال رو در واقع وقف کرده و صدقه کرده، اون معتبر هست. یعنی به هر نیتی که اون داده، برای هر غرضی که اون داده، این مورد اون ملاک هست از نظر شرعی و تمام فقهای اسلامی این نظر رو دارن. مال وقف فقط و فقط در مواردی که واقف اون کسی که اون به اصطلاح مبلغ را یا اون مورد را وقف کرده باید دقیقاً طبق خواسته اون و قصد و هدف اون باید اجرا بشه. پس بنابراین این تغییر دادن به اصطلاح پول نقلش از نظر شرعی درست نیست. پول مسجد رو خب خود مردم دادند، میدونند که به اصطلاح مصرفش مسجد هست، برای ساختمان مسجد یا برای امام مسجد، و پولی که هم در صندوق کمیته امداد میاندازند هم مصارفش هم مشخص هست که برای فقرا و برای مساکین یا برای کسان دیگر و مصارفی که معروف است پیش کمیته امداد مصرف میکنن. هر یکی به اون موارد خاص خودش باید مصرف بشه و نقل مکان دادن این اموال از صندوق مسجد به صندوق کمیته امداد یا عکسش به هیچ عنوان جایز نیست. اون فردی که این کار رو کرده مسئول هست از نظر شرعی. اگر چون این کاری رو کرده، اون مبلغ پولی رو که بالفرض مردم دادن برای کمیته امداد، اونو باید دوباره از جیب خودش برگردونه. بله، تشکر از شما. سوال دیگری که خدمت شما مطرح کنم، بیننده عزیزی آقای صالحی از کردستان سوال کردن که ایشون مستاجر هستن، مغازه نقره فروشی دارن. آیا مغازه ایشون هم شامل زکات هست یا نه؟ اصلش در زکات و در طلا و نقره که به عنوان از در شریعت اسلامی نقدین حساب می شوند که هر یک از اینها یک نصاب مشخصی رو دارند که در تمام موارد، این در تمام مواردی که زکاتی وجود داره بر اقلامی که از اونها زکات گرفته میشه، مانند چه انعام و حیوانات باشند، چه محصولات کشاورزی باشند و چه پول نقد باشه یا طلا و نقره باشند، اینها یک معیار خاصی رو داره که در شریعت اسلامی تعبیر میکنن به نصاب شرعی. یعنی این که این پول به یک حد اقلی باید برسد، به یک سقف مشخصی برسد، بعد از اون زکات دارد، کمتر از اون در واقع زکاتی رو نداره. و شرط دوم در زکات این است که 1 سال کامل بر اونها بگذرد. اگر یک فردی اموالی رو دارد، طلا دارد، نقره دارد، یا این که فرض بکنیم پول نقدی رو دارد، یا این که گاو و گوسفند و به اصطلاح محصولات کشاورزی دارد، هر یک نصاب مشخصی رو دارند و در این مواردی که زکات بر اونها لازم میشه، در طلا و نقره، مال نقد یا اموالی که به عنوان اموال تجارت هستند، اموالی که به عنوان اموال تجارت هستند، حکمش اینه که اگر به یک نصاب برسد، یعنی به یک سقفی که بر اون زکات لازم میشه اگر برسد و 1 سال کامل بر اون بگذرد، در این صورت زکات دارند، در غیر این صورت زکاتی بر اون ندارند. اگر طلا باشه 20 مسقال و اگر نقره باشه که سوال این بینندمون از نقره بود، نصاب شرعیش 200 در واقع درهم هست. نصاب شرعی است 200 درهم است. اگر با نقره حساب بکنیم 595 گرم هست. 595 گرم هست. اگر واقعا مالی که ایشون دارند، نقره‌ای که در واقع در مغازه میفروشند به این اندازه هست، یعنی 595 گرم هست و 1 سال بر اون گذشته، این حکمش حکم اموال تجارت هست و بعد از این که 1 سالش کامل شد و به اندازه 2.5% زکات داره، زکاتشو باید پرداخت. بله، جزاکم الله خیر. بخش دیگر سوال این بیننده عزیزمون از کردستان این بوده که اگر کسی در این مغازش صلیب بفروشه یا نشانه های ادیان دیگر مانند زردشتی رو، حالا این علائم خاصی که به گردن آویزان میکنن یا انگشتر و این مسائل، آیا اینا حرام است یا خیر؟ نه، این موارد جزء تبلیغ دیانت هست. این وقتی که به عنوان نماد یک به اصطلاح مذهب یا یک دین غیر به اصطلاح مشروعی و غیر به اصطلاح معتبری رو تبلیغ میکند، این میفروشد، اون در واقع به معنی تبلیغ اون دین و مذهب است که از نظر شرعی این جایز نیست. بله. دوستان عزیزمون در اتاق فرمان اگر لطف بکنن شماره تلفن برنامه رو زیرنویس بکنن، تماس‌های شما عزیزان رو بگیریم. آخرین SMSی که میخوام قبل از تماس مطرح بکنم، برادر عزیزمون محمد نسیم از لوگر از افغانستان سوال کردن که نماز خواندن زن و شوهر در یک خانه جایز است؟ بله، هیچ گونه ممنوعیت شرعی نداره، میتونند که در یک خونه نماز بخونن. حتی از اینم فراتر جایز هست که با هم دیگر نماز جماعت بخونن.
خود شوهر به اصطلاح امام بشه و زن میتونه در صف بعدی پشت سر شوهر خودش اقدام بکنه و اقتدا بکنه، نماز جماعت بخونه. اما این که خودشون در یک اتاق باشن به صورت جداگانه نماز بخونن هیچ گونه اشکال شرعی وجود نداره. منتها یک مسئله در اینجا هست، من احتمال میدم شاید که منظور این بینندهمون این باشه که مسئله محاذات هست. مسئله محاذات که در برخی از کتاب‌های فقهی اومده اگر مرد و زنی که نامحرم هستن در کنار همدیگر نماز بخونن نمازشون باطل میشه. در کنار همدیگر نماز بخونن یعنی در موازات یکدیگر باشن نماز هر دوتا باطل میشه، بدون پرده نماز بخونن. این فقط در مواردی هست که حتی در اون کتاب‌های فقهی که به این به اصطلاح این مسئله معتقد هستن فقط در مواردی هست که زن و مرد، یک زن و مردی که با همدیگر نامحرم هستن، اینها به یک فرد دیگری اقتدا کرده باشند، پشت سر یک امامی نماز بخونن و در اون نمازشون یکی باشه، نیتشون یکی باشه، در کنار هم ایستاده باشن، نمازشون باطل است. اما به این صورت که جداگانه نماز میخونن، در یک اتاق هستن و پشت سر یک امامی نیستند که در موازات هم دیگر باشند، یا این که مرد امام بشود زن و فرزندانش پشت سرش بیستن نماز بخونن، این هیچ گونه اشکال شرعی و ممنوعیتی رو نداره. جزاکم الله خیر. بله سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عمر از تاجیکستان، مثال حق. وصال حق. بفرمایید آقا عمر عزیز از تاجیکستان، سوالتون رو مطرح کنید برادر گرامی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر بسیار مشکور مهربان ما محمد انصاری و عبدالقدوس دهخانی. سلامت باشید. سلام و رحمت الله و برکاته. رحمتی الله آقا عمر عزیز بفرمایید، صدا شما داره پخش میشه. بله آقا عمر بفرمایید، صدای شما داره پخش میشه، سوالتون رو مطرح کنید بیننده گرامی. استاد مهربان برادر عزیز ما انصاری، ما راست دیگه دختران خدا را در دوره شوروی نامگذاری کرده بودیم، اکنون به خاطر الله یک صدقه کردیم و نامهای را عایشه گذاشتیم، مقصد مدینه گذاشتیم، خب سمیه گذاشتیم. درست باشه چشم. وقتی اکنون وقتی نکاح رسیده ما کدام نام رو با آنها مقصد چی کنیم؟ باشه چشم، به این سوال شما پاسخ خواهیم داد. تشکر از شما آقا عمر عزیز. سوال دیگری هم دارید برادر عزیز؟ خب متاسفانه تماسشون قطع شد. سوال شما رو گرفتیم، سوال اولتون رو انشالله جناب استاد پاسخ خواهند داد. بله سلام علیکم، بفرمایید. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم، بفرمایید. بله سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استاد عزیز یک سوال دارم. خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ محمد تاجیکستانی. محمد تاجیکستانی، بفرمایید برادر عزیز آقا محمد. استاد هر وقتی که قبل از امام، بله قبل از امام یعنی مثلا پیش از بله قبل از سلام امام مصلی بودش بر اومد. آها نماز او قبول شد یا نه؟ باشه چشم، در این مورد جواب خواهیم داد. تشکر از شما. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم سلامت باشید برادر عزیز، سلامت باشید. بله سلام علیکم. سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. الو. بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام، فاطمه هستم از ایران. بفرمایید خواهر گرامی. الو. خواهر عزیز لطفاً صدای تلویزیونتون رو ببندید و از طریق صدای تلویزیونتون رو ببندید خواهر گرامی. بفرمایید. آرایشگاه دارم، گفتم سوال کنم ببینم درآمدم حلال است یا حرام. ممنون از برنامه‌تون. تشکر از شما خواهر گرامی، خدا نگهدارتون. بله سلام علیکم، بفرمایید. الو.
بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشید. سلامت باشید بیننده گرامی. خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ من از ایران مشهد معادت زنگ میزنم. از مهاباد. بفرمایید برادر عزیز. من می‌خواستم چند تا سوال اگه بشه ازتون بپرسم. بفرمایید. یک سوال بپرسید چون بینندگان زیادی پشت خط هستن. بفرمایید برادر عزیز. کسی اگر از قبر مستقیما کمک بخواد، مثلا مستقیما از همین قبر کمک بخواد، اون مشرک گفته میشه یا نه؟ باشه چشم. در این مورد انشالله صحبت خواهند کرد. سوال من ادامه اگه این مثلا مشرک گفته بشه، بعد با مشرکان مثلا نکاح درست نیست. بله. باشه چشم. در این مورد هم سوال انشالله اینم مطرح خواهیم کرد که نکاح مشرکین چطور خواهد بود. جزاک الله خیر. زنده باشید. حیاک الله برادر عزیز. خدا نگهدارتون. بله سلام علیکم، بفرمایید. بله سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلامت باشید. یه سوال داشتم بس میشه خودتون رو معرفی کنید؟ محمود اربابزاهی هستم. آقا محمود عزیز بفرمایید برادرم. میخواستم بپرسم که آیا تو نماز جنازه سفر حساب کردن جایزه؟ آها. اربابزاهی هستم از بندر عباس. بسیار خوب برادر عزیز، چشم اینو مطرح خواهیم کرد. میخواستم بدونم که آیا نماز جنازه نماز یا دعا است و تعداد سفر حساب کردن آیا جایزه؟ باشه چشم. در این مورد صحبت میکنن جناب مولانا. سوال دیگری هم دارید؟ نه سلامتی شما رو میخوایم. خدا حافظ. سلامت باشید. تشکر. خدا نگهدارتون. بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلام علیکم. علیکم السلام. بیننده گرامی خودتون رو معرفی کنید و از کجا زنگ میزنید؟ صدای تلویزیونتون هم ببندید. داودی هستم از سنندج. آقای داودی عزیز بفرمایید. الو. آقای داودی عزیز لطفاً صدای تلویزیونتون رو ببندید. خب من متاسفم که ایشون قطع شد تماسشون. دوستان عزیزی که تماس میگیرن با منعقد شدن تماستون با شبکه خواهشاً صدای تلویزیونتون رو کاملا ببندید و از طریق گوشی تلفن صدای ما رو بشنوید، چون صدا رو موقعی که با تأخیر حدود 5 ثانیه از طریق تلویزیون میشنوید این اشکال ایجاد میشه در صحبت با شما و مجبور میشید خودتون تماس رو قطع بکنید. تشکر میکنم از شما عزیزان. بله سلام علیکم، بفرمایید. سلامت باشید بیننده گرامی. لطفاً خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ من از ارومیه عبدالحکیم هستم، از کردستان ارومیه تماس گرفتم. عبدالحکیم عزیز از ارومیه. بفرمایید برادر. خدمت استاد یه سوالی داشتیم. بفرمایید. اینکه مهریه زن هم زکات داره یا نه؟ این اواخر مثلا در کردستان ارومیه مهریه زن رو 3 مسخال قرار دادن به تعداد سن پیامبر اعظم. آیا این هم اشکال داره یا نه؟ بعد هم زن مسخال رو نیم قرار دادن مهریه زن، این زکات داره یا نه؟ به خاطر همین زنگ داریم. باشه چشم، سوال شما مطرح خواهد شد. تشکر از شما برادر عزیز. زنده باشید. خدا نگهدارتون. بله سلام علیکم، بفرمایید. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید بیننده گرامی، خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ محمد هستم، از تاجیکستان زنگ میزنم. بفرمایید آقا محمد. این است که میخواهم درباره سنت‌های نمازی پیش از جمعه، نمازهای سنت‌های نمازی پیش از فرض جمعه وجود دارد؟ باشه چشم، در این مورد صحبت خواهیم کرد. تشکر از شما آقا محمد. خدا نگهدار. بله سلام علیکم، بفرمایید. الو سلام. علیکم السلام و رحمت الله. الو
آقا ما می‌خواستیم صحبت کنیم با شبکه رساله. بفرمایید لطفاً صدای تلویزیونتون رو ببندید و خودتون رو معرفی کنید که از کجا زنگ میزنید. الو سلام. علیکم السلام و رحمت الله. من خواهش میکنم بیننده گرامی صدای تلویزیونتون رو ببندید. الو صداشون بس. بفرمایید. سلام و رحمت الله و برکاته. خسته نباشید. ببخشید ما یه سوال داشتیم. بفرمایید خودتون رو معرفی کنید از کجا زنگ میزنید. من از زاهدان زنگ میزنم. از زاهدان. بفرمایید برادر عزیز. ببخشید میخواستم بدونیم که شما به پیش رفتن ملاها باید گرفتن تعویض صحیح است یا نه؟ میخواستیم به سوالش با شما. گرفتن تعویض از پیش ملاها باشه؟ ملاها باشه در این مورد صحبت میکنیم. سوال دیگری هم دارید؟ تشکر از شما. بله سلام علیکم بفرمایید. سلامت باشید بیننده گرامی. لطفا خودتون رو معرفی کنید از کجا زنگ میزنید. جان گنبد کاووس مندلی رامون. از گنبد کاووس. بفرمایید بیننده گرامی. جان من مشکل نماز خوندن وضو نگه داشتن دارم. مشکل نماز خوندن؟ اصلا دست از کار افتادم جان. مشکلتون چیه در نماز خوندن؟ مشکل وضو گرفتن است. صبح بیدار نمیشه خواب میمونم. وضو گرفتن. در وضو گرفتن چه مشکلی دارید؟ یعنی نمیتونید وضو بگیرید برای نماز؟ نمیتونم بلند شم. یعنی مدی زندگی در مرد شدم. یعنی از خواب نمیتونید بلند بشید برای نماز؟ اون که به خاطر غرصه سوال تحمل نمیخوام. آها باشه در این مورد صحبت میکنیم. تشکر از شما. جمع نمازها مشکلی داره من بگیم صبح وضو بخونی. باشه در این مورد صحبت میکنیم. تشکر از شما برادر عزیز. خدا نگهدارتون. خدا نگهدارتون. بله سلام علیکم بفرمایید. بیننده گرامی بفرمایید لطفاً صدای تلویزیونتون رو ببندید. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. سلام خسته نباشید. سلامت باشید بیننده عزیز. لطفا خودتون رو معرفی کنید و از کجا زنگ میزنید. استاد سوالی بکنم. طلایی که میپوشن این هم زکات دارد یا نه؟ طلایی هم مثلا تا چه حدی پول داشته باشی زکات داره؟ مثلا من یه ماشینی دارم که دارم استفادهش میکنم، آیا این زکات دارد یا نه؟ یعنی تا چه اندازه پول باشه باید زکات داد و زکات ماشین باشه. چشم در این مورد صحبت میکنیم. مثلا یه ماشینی دارم استفادهش میکنه، آیا این زکات داره؟ این ماشین برای استفاده شخصیه یا برای تجارته؟ نه برای شخصیه. دیگه هم طلایی که دارم میپوشن، خانمم داره میپوشه این طلا، آیا این طلا زکات دارن یا نه؟ باشه چشم این سوالات رو مطرح میکنیم. تشکر از شما برادر عزیز. خدا نگهدارتون. بله سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم بفرمایید. بله سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. سلام علیکم خسته نباشید. سلامت باشید بیننده عزیز. لطفا خودتون رو معرفی کنید از کجا زنگ میزنید. من از تهران زنگ میزنم. یک جمعقل از تهران. آقای جمعقل از تهران بفرمایید. من یک سوال داشتم میخواستم شما سوال کنم. بفرمایید. ما کفتر داریم یا چند تا کفتر؟ آها بله میگم یا چند تا کفتر داریم. میخواستم سوال کنم درباره کفتر که گناه داره یا ثواب. باشه چشم در این مورد انشالله جناب مولانا صحبت خواهند کرد. تشکر از شما. خدا نگهدارتون. بله سلام علیکم بفرمایید. الو بله سلام علیکم بفرمایید. به عرض سلام و ادب و احترام خدمت برادران معزز
جناب آقای انصاری و مولانا دیغان. خواهرتان عایده هستم از زاهدان. عایده خانم بفرمایید خواهر گرامی. مثال داشتم از حضور محترمتان. بفرمایید. این که میگن خناس فرزند شیطان بوده، روزی شیطان فرزندش آورده پیش حضرت حوا و بهش گفته که من کار دارم و از بچه مراقبت کن و خودش رفته. و در همین هنگام حضرت آدم علیه السلام میاد و خناس را میبینه به همسرش میگه این که و حضرت حوا داستان رو براش تعریف میکنه. حضرت آدم خناس رو میکشه و تکه تکه میکنه و روی کوه میذاره. بعد شیطان میاد و سراغ بچهش رو میگیره و حضرت حوا براش توضیح میده. شیطان خناس را صدا میزنه، خناس جواب میده باز شیطان خناس را پیش حضرت حوا میذاره و برای کار دیگه میره. باز حضرت آدم میاد و این میبینه و همسرش داستان رو براش تعریف میکنه. باز حضرت آدم خناس رو میسوزونه و خاکسترش رو به دریا میریزه و برای سیزم میره. عایده خانم خواهر گرامی، شما میخواید سوالتون اینه که بدونید که آیا این قصه صحیح هست یا نه، درسته؟ بله. باشه چشم. انشالله جناب مولانا باشه چشم. جناب مولانا انشالله پاسخ خواهند داد به این سوال شما. تشکر میکنم خواهر گرامی. بله. با تشکر از پرچمداران دین مبین اسلام. خداوند متعال یار و یاورتون. خدا حافظ و خدا نگهدارتون. خدا نگهدار شما خواهر گرامی. خدا نگهدارتون. بله سلام علیکم. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکات. خسته نباشید. سلامت باشید بیننده گرامی. سوال من این بود که آیا خرمنی که تازه مثلا گندمشو بلا نسبت خنزیر اونو آب دهنش زده باشه، آیا خوردن آن گندم حلال هست یا نه؟ باشه چشم. در این مورد صحبت میکنیم. یعنی خوشه های گندمی که هنوز چیده نشده، درسته؟ بله، خوشه های گندمی که سر خرمن هست آیا اونو بردنش به آسیاب جایز است که بعد از عرض کردن اونو مثلا مصرفش جایز است یا نه؟ باشه چشم. باشه چشم. تشکر میکنم از شما. تشکر بیننده گرامی. خدا نگهدارتون. خب من تشکر میکنم از عزیزانی که پشت خط هستن. ما انشالله به این سوالات پاسخ بدن جناب مولانا. اگر فرصتی بود باز میریم سراغ تلفن ها و صدای شما عزیزان رو میشنویم. به اون بیننده هم که قبل از این تماس اخیر توهین کرد، این ما گله‌ای از شما نداریم. شما فرزندان همون عبدالله ابن ابی ابن سلول هستید، فرزندان ابن سبع یهودی هستید. همون تهمتی رو که به ناموس پیامبر اونا زدن شما دارید نشخوار میکنید. شما در مدرسه کلینی و مجلسی و قزوینی بزرگ شدید. بیشتر از این از شما توقعی نداریم و به خدا قسم این فحش‌های شما، این توهین‌های شما، این اهانت‌های شما رو ما رو در این راهی که هستیم مصمم‌تر قرار میده. ما هر موقعی که شما توهین میکنید ما الحمدلله امیدوار میشیم که این تیرها رو به اون جایی که باید بزنیم زدیم و ما میدونیم که کجای شما داره میسوزه. تشکر میکنم از همه عزیزانی که تماس گرفتن. یک میان برنامه خیلی کوتاه میبینیم و با جناب مولانا در خدمت شما عزیزان خواهیم بود و پاسخ سوالات دوستان رو دریافت خواهید کرد. وصال حق، ارمغان همدلی و محبت. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. و کسانی که از علم و دانش برخوردار شده اند بدانند که آیات الهی حق و راستین و از سوی پروردگار توست و بدین ترتیب به آن ایمان بیاورند
و دلهایشان برایش نرم و خاشع شود و بیگمان الله مؤمنان را به راه راست هدایت می کند. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی. با سوالاتی که از طریق تلفن برنامه دریافت کردیم با شما عزیزان هستیم. جناب مولانا، برادر عزیزمون عمر از تاجیکستان، طبعا میدونیم که ملت شریف و متدین تاجیکستان بعد از سالها اسارت و در بند کمونیستی و نظام اتحاد جماهیر شوروی بودن، الحمدلله به طرف اسلام رجوع کردن و استقلال و آزادیشون رو گرفتن و الحمدلله روز به روز دارن اون آثار به اصطلاح نظام الحاد و کمونیستی رو دارن از بین میبرن و اینم خبر واقعا فرح بخشی بود که حتی اسم دخترانی رو که یا پسرانی رو که اسمای چیز دارن در زمان کمونیستا اسم گذاری که شده اینا رو عوض میکنن. آیا عوض کردن این اسم درست است یا نه؟ اسم عایشه و غیر اسما رو گذاشتن و همچنین در موقعی که حق نکاح این دختر خانم اگر انعقاد میشه کدوم اسم رو باید انتخاب بکنن؟ همون اسم اصلی که داشتن یا اسم جدیدی که روش گذاشتن؟ این یکی از سنت های رسول الله صلی الله علیه و سلم هست که ایشون نامه هایی که بد بود، نامه هایی که نامناسب بود، معنی زشتی داد، این نامه ها رو تغییر میداد بعد از اینکه مسلمان میشدن. بعد از اینکه مسلمان میشدن کسی می اومد در محضر رسول الله صلی الله علیه و سلم اون اسمایی رو که معنیشون نامناسب بوده، معنی شرک آمیزی رو داشتند یا یک معنی که دلالت بر ذلت و خواری میکنه و نامناسب هست یا اسمای حیواناتی که به اصطلاح حرام گوشتی بودن در اون زمان یا اینکه دلالت بر پستی میکنند، اینها رو رسول الله صلی الله علیه و سلم عوض میکردن. این یک سنتی از سنت های رسول الله صلی الله علیه و سلم که قبل از این رسول الله توصیه کردند که نام بچه هایتون رو نامه های خوب و مناسبی رو انتخاب بکنید، زیرا که در روز قیامت با این نام، در واقع با این نامی که امروز شناخته میشن، با همین نام در روز قیامت هم صدا زده میشن. پس بنابراین تغییر نام هیچ گونه اشکالی ندارد. وقتی که شخصی متوجه شد که نامش نام نامناسبی هست، اونو ولیش یا خود فرد میتونه تغییر بده، هیچ اشکال شرعی وجود نداره. اما در هنگام نکاح هیچ گونه به اصطلاح محدودیتی در این زمینه وجود نداره. وقتی که افرادی که در اونجا هستند یا اون کسی که عاقد هست یا اون به اصطلاح خود دختر و شوهر که دو طرف اصلی قضیه هستند میدونند که فلان این زن همین زن هست، چه با نام عایشه بگیرن چه با نام قبلیشون، میدونند که این شخص خود همین شخص است، هیچ اشکالی نداره چه نام قبلیش رو بگیرن چه نام فعلی رو، اون نامی که بیشتر شناخته میشه اونو بگیرن، هیچ گونه اشکالی در اصل عقد در واقع تفاوتی رو نداره در این زمینه. این برمیگرده به خود شخصش. وقتی شخص رو همه میشناسند که عایشه هم این شخص هست و اون نام دیگر هم همین فرده، هیچ گونه تفاوتی در اینجا وجود نداره. گرفتن هر دو تا نامش به صورت اگر در موقع عقد نکاح بگن که همین دختر خانومی که مثلا عایشه بنت محمد که قبلا اسمش مثلا فلانی بوده، این بسیده به که فعلا نامش چی هست، شاید اصلا اون نام قبلیش رو که مثلا در شناسنامه بوده مردم فراموش کردن. الان عایشه اسم همین دختر هست که اینجا حضور داره و الان این فردی به خواستگاریش اومده، هیچ اشکال نداره بگن عایشه است و اصلا اسمی از اون نام گذشتهش نیارن. برای اطمینان میتونن عایشه که قبلا نامش فلانی بوده یا اسمش در شناسنامه فلان هست، هیچ گونه اشکال شرعی وجود نداره در صورتی که خود فرد مشخص و معین باشه که عروس خانم فلانی هست. بله، جزاکم الله خیر. آقا محمد هم از تاجیکستان سوالش این بود که قبل از سلام دادن امام اگر مقتدی بادی ازش رها بشه حکم نمازش چیه؟ بل وقتی که کسی در نماز هست و حکم راجح در این زمینه اینه که ولو اینکه قبل از سلام باشه، یعنی تمام نمازش کامل بوده فقط سلام رو مونده که یعنی با امام در واقع سلام نداده، قبل از سلام امام نمازش چه قصدن این نماز رو باطل بکنه، اصلا نماز رو ویل بکنه یا اینکه وضوش بشکند، در هر صورت نمازش باطل شده و این شخص باید برود دوباره وضو بگیرد و دوباره از سر نو نماز بخواند. این نمازش معتبر نخواهد بود. ولو این که من اینو تاکید میکنم، ولو این که قبل از سلام باشه، قبل از سلام هم اگر وضوش بشکند نمازش باطل شده و حتما باید این دو نماز رو اعاده بکن، زیرا که سلام دادن یکی از فرایض و ارکان نماز. بله. فاطمه خانم از ایران سوالشون این بود که آرایشگاه دارن، آیا این درآمدشون حلال هست یا نه؟
بله، تمام کار آرایشگاه کار حرامی نیست به صورت کلی که تمام مواردش موارد حرامی باشن، حنا بستن مثلا یا کوتاه کردن مو یا حتی مثلا موارد دیگری که هست، اینها جزء به اصطلاح مواردی هست که درآمدش هم درآمد حلالی هست که به اصطلاح هیچ اشکالی رو در این زمینه نداره. منتها در این زمینه باید این خواهر گرامیمون توجه بکنند که اون ممنوعیت‌های شرعی رو که وجود داره، مانند مثلا گرفتن ابرو هست که در شریعت اسلامی هم اون کسی که ابرو میگیرد یا ابروش گرفته میشود، هر دوتا مورد نفرین رسول الله صلی الله علیه وسلم قرار گرفته. از این موارد اجتناب بکنه و خود درآمدش که هیچ اشکالی نداره و حلال است. منتها اگر سوالشون اینه که در میان شغل آرایشگری یا شغل دیگری، خیاطی یا شغل دیگری کدوم انتخاب بکنن، ما توصیه میکنیم که شغلی غیر از این شغل آرایشگری رو اگر برایشون میسر هست اونو انتخاب بکنن. اما درآمد آرایشگری هم حلال هست و حرام در واقع نیست. بله. از مهابات بیننده عزیزمون سوال کرده بودن کسی که مستقیما از قبر کمک بخواد مشرک است یا نه؟ بله، کسی که مستقیما از قبر، صاحب قبر طلب در واقع استعانت بکند، استغاثه بکند، این در واقع مشرک است و معروف ترین دلیلش که همه حفظن این دلیل و آیه قرآن کریم است، سوره فاتحه، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یعنی فقط و فقط ایاک نستعین، یعنی فقط و فقط از تو ما طلب کمک میکنیم، خصوصا در مواردی که کسی غیر از الله توان این رو نداره که به داد انسان برسه. پس بنابراین استمداد از غیر الله، طلب کمک کردن از غیر الله، غیر الله را، مرده را یا کسی دیگر را به دعا خوندن یا طلب حاجت کردن، از اون در واقع یک نوع شرک است. آیا نکاح با مشرکین البته من جایز این است؟ نکته رو توضیح بدم که این بیننده من که دوباره نکاح با مشرک بسی بود که بستگی من داره، این یکی باید اینجا ما متفاوت هست، یعنی حکم این که ما میگیم که فلان کار شرکه، خب در این ما شک و شبهه‌ای نداریم که هر کسی عبادتی رو که برای الله هست و مخصوص الله هست، این عبادت رو برای غیر الله انجام بده، این در واقع شرک کرده. این عبادت اون گونه که به صراحت در قرآن اومده، هم عبادت و هم کمک خواستن، این در واقع یک نوع عبادتی هستند که در اینجا اومده ایاک نعبد و ایاک نستعین، یعنی نماز و روزه و زکات و حج اینها که عبادتند، اینا مخصوص الله متعال هستند و استعانت هم مخصوص الله متعال است. هر کاری که مخصوص الله متعال هست که فقط و فقط باید در مقابل الله متعال این خواسته بشه و این عمل انجام بشه، انجام دادنش برای غیر الله، این شرک است. این شرک در عبادت است. منتها اگر کسی این کار رو انجام داد، رفت سر قبری از صاحب قبر حاجت خواست، آیا ما میگیم فلان شخص که اسمش فرض کنید زید هست، آیا این که زید کافر هست، مشرک هست و نکاح با اون جایز نیست، زنش از اون طلاق میشه؟ ما چون این حکمی رو صادر نمی کنیم و معنی این که استمداد از غیر الله شرک هست این نیست. خود این عمل شرک هست. هر کسی که این عمل را دیده و دانسته انجام بده، بعد از اینکه توجیه شد قبول نکرد، این در واقع مشرک هست. اما اگر کسی این کار رو بنابر شبهه انجام داده، نمیدونسته، به گمان خودش یک نوع ارادتی بوده، اظهار ارادتی بوده برای اولیاء الله، نمیدونسته که شرک هست، کسی بهش تفهیم نکرده، توجیه نشده، اگر این کار رو انجام بده، ما نمیگیم فلانی کافر شد، فلانی مشرک شد. پس بنابراین در این صورت ازدواج با اون شخص یا با دخترانش یا به اصطلاح دختر دادن به اون هیچ اشکال شرعی رو نداره و جایز هست. اما خود این عمل شرک آمیزی هست. کسی که این عمل رو انجام بده، این عمل شرک هست. اما برای تطبیق حکم مشرک و حکم کافر برای اون فرد حتما لازم هست که اون فرد حتما باید توجیه بشه، راهنمایی بشه، به صورت کامل تفهیم بشه که این کاری که شما انجام دادی شرک هست و اون در واقع به قناعتی برسه. اگر با قناعت و با بس توجیه شدن و بعد از اینکه فهمید این کار رو انجام داد، این هم در واقع کافر میشه. در غیر این صورت ما حکممون این است که این عمل شرک است، نه اینکه فلانی در واقع کافره. بله، جزاکم الله خیر. آقا محمود از بلوچستان گفتن آیا صفهای نماز جنازه را شمردن درست است یا نه؟ نه، ما چنین حکمی رو در هیچ یک از کتاب‌های اهل سنت و الجماعت ما نداریم که صف‌های نماز را بشمارند، حساب بکنند که مثلا چند مثلا صف باشه، یا این که مثلا سعی بر این بکنند که حتما تعداد صف‌های نماز جنازه به صورت وتر باشه.
معمولا وقتی که حساب میکنند به این منظور حساب میکنند که مواظب باشند که این تعداد نمازها، تعداد صفها جفت نشود وقتی، بلکه وتر باشد، یا 3 باشد، 5 باشد، 7 باشد، به این اندازه. و این یک نوع سوء تفاهمی هست که در واقع برای بینندگان و برای عموم مردم ما در واقع پیش اومده. و این هم یک احادیث ما داریم در صحیح مسلم هست و در سنن ترمذی روایتی در این زمینه هست. یک نوع تشویق و ترغیبی هست برای تکثیر تعداد افرادی که نماز جماعت را میخونند. این یک فضیلتی هست، هرچند که نمازگزاران یعنی در نماز جنازه بیشتر باشند، این یک فضیلتی هست برای اون شخصی که بر اون نماز جنازه را در واقع میخونیم. حدیثی هست رسول الله صلی الله علیه وسلم میفرمایند ما من میت یصلی علیه امه من المسلمین. هر میتی، جنازه‌ای که یک گروهی از مسلمانان بر اون نماز جنازه را بخونند که یبلغون 100، که تعدادشون به 100 نفر برسد، کلهم یشفعون له، که همه اینها شفاعت میکنند برای این فرد، الا شفعوا فیه، الله متعال شفاعت اینها رو قبول میکنه. خود این نماز جنازه خوندن و این نمازی که ما میخونیم، این یک نوع طلب شفاعت هست. در نماز جنازه دعا کرده میشه که خدای گناهان این رو در واقع معاف بکن، این رو به بهشت ببر، از بدیهای این به اصطلاح بگذر. این حدیث در صحیح مسلم اومده، در سنن ترمذی اومده و حدیث صحیح است. در اینجا تشویق شده به این که شما، یعنی کسی که بر اون 100 نفر نماز بخونند و این دعای جنازه رو بخونند، ان شاء الله که الله متعال این دعا رو در حق اون فرد میت در واقع قبول میکنه. و همچنین در روایت دیگری هم که اومده که 40 نفر بخونند. منتها روایتی که این سوء تفاهم شده، روایتی هست که مالک ابن حبیره اون روایت میکند و این روایت هم روایت صحیح هست. در سنن ابو داود و سنن ترمذی این مطلب نقل شده که مالک ابن حبیره میگه رسول الله صلی الله علیه و آله این گونه فرمودند که ما من میت یموت، و هر میتی که یعنی انسان مسلمانی وقتی که میمیرد، فیصلی علیه 3 صفوف، که بر اون 3 صف از مسلمانان در واقع نماز بخونند از مسلمانان، الا اوجب، یعنی این که سفارش این افراد قبول میشه. در اینجا لفظ 3 صفوف آمده، یعنی 3 صف باشند. و برخی از این مردم عوام این گمان کردند، حتی برخی از افرادی که پیش نماز میشن این تصور کردند که معنی این حدیث این است که حتما باید 3 صف باشند و 4 صف نباشند یا 2 صف نباشند. معنی حدیث این نیست که صفها باید تا بشند و وتر بشند. معنی این حدیث این است که اگر 3 صف مسلمانان بر یک جنازه نماز بخونند، الله متعال شفاعت این نمازگزاران را و دعایشون را در حق میت قبول میکنه. و جالب اینجا است که در ادامه این روایت اومده که مالک ابن حمیره وقتی که مردم می اومدن برای نماز جنازه، اگر کم بودن اونها را تقسیم بر 3 میکرد که 3 صف باشند، به خاطر اینکه این فضیلت شامل اون مرده بشه. معنیش این نیست که حتما باید صفهای نماز 3 باشند یا 1 باشه یا 5 تا باشند که حتما باید وتر باشه. معنی حدیث این است که افراد زیادی بر این انسان نماز بخونند و لازم نیست که حتما این تعداد صفها به در واقع وتر باشه. فرمودن که نماز جنازه نماز است یا دعا؟ در واقع نماز جنازه اسمش صلات جنازه هست، بنابر شرایطی که مثل شرایط نماز هست که انسان باید وضو داشته باشه، امامی دارند و صف بسته میشه، مقتدی در جایگاه خودش میسته، امام در جایگاه خودش میسته و رو به طرف قبله هستند. از نظر شکل ظاهری همون به اصطلاح نماز هست، اما محتوای این نماز جنازه همون محتوای دعایی هست. هم به اصطلاح البته در تعبیرهای فقهی بگن که نماز جنازه هست، صلات میت هست و صلات میت خودش در برای گیرنده دعا برای اون میت هست. آقای عبدالحکیم از ارومیه، مهریه زن پرسیدن که زکات داره یا نه و اگر زکات داره چطور باید زکاتش پرداخته بشه؟ مهریه زن اون مقداری که تعیین شده در صورتی که به مقدار به اصطلاح سقف زکات برسه، این در واقع زکات داره و اولاتر این اگر میدونند که امید دارند که هر وقتی هر لحظه ای که زن به اصطلاح طلب بکند از شوهرش، اون لحظه بهش میرسد. هر لحظه که درخواست بکنه که مهریه‌اش رو پرداخت بکنه، شوهر اون مهریه رو در واقع پرداخت میتونه بکنه و این تصمیم رو داره پرداختش بکنه. حکمش این است که زکات داره.
حکمش این است که زکات، این حکم مهریه حکم وام هست که قرضی که شما از یک فرد دیگری میخواید. اما یا این که مثلا اصلا امیدی ندارید که این در واقع مهریه به زن برسه، اصلا چنین امیدواری وجود نداره، یا این که شوهر توانایی پرداخت مهریه رو فعلا ندارد، زنم میدونه که این شوهرم فعلا نمیتونه که مهریه من رو در واقع پرداخت بکنه. فتوای امام مالک در این زمینه بر قیاس بر قرضی که وجود داره این زمانی که این مهریه رو دریافت کرد در صورتی که شوهر نتواند پرداخت بکند. این من قید به اصطلاح خیلی مهمی هست در اینجا، در صورتی که شوهر نمیتواند پرداخت بکند و زن هم قطع امید کرده، هر وقتی که این مهریه رو دریافت کرد 1 سال زکاتش رو پرداخت بکنه. اما اگر شوهر به اصطلاح ثروتمند هست، هر لحظه ای که زن بخواهد مهریه در اختیارش قرار داده میشه، این مهریه ملک زن هست، مال و سرمایه زن هست، مثل پولی هست که خودش در اختیار خودش داشته باشه و زکاتش هم لازم. بله، این که 63 مثقال طلا رو بر به اندازه سن پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان مهریه تعیین کردن در ارومیه یا در منطقه‌ای که ایشون هستن، آیا این جایز است؟ نه، چون این چیزی اصلا صحت نداره و اگر ما می‌خوایم که سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم رو به اصطلاح عمل بکنیم، عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه یا یکی دیگر از صحابه اومدن ازدواج کردن در مدینه منوره، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود که ازدواج کردی؟ گفت بله ازدواج کردم. گفت که چی دادید برای چی مهریه؟ گفت رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود مهریه بده ولو نوات من ذهب، به اندازه هسته خرمای طلا هم که باشه، یعنی هر مقداری که میسر باشه برای شوهر و مورد توافق طرفین باشه به عنوان مهریه باید تعیین بشه، چه کم چه زیاد. هیچ سقف مشخصی نداره که از این سقف نه کمتر باشه نه بیشتر باشه. و اگر ما معتقد باشیم به این که تعداد عمر رسول الله صلی الله علیه و سلم اینو ملاک قرار بدیم که این یک نوع برکتی میاره، این یک نوع بدعتی هست و در واقع که در شریعت اسلامی هیچ گونه اصلی رو نداره و حتی خود همین تعیین مقدار مهریه که یک مقداری تعیین بکنند که کمتر از این کسی اجازه نداشته باشد که تعیین بکنند، این خلاف شریعت هست. اینو رسول الله صلی الله علیه و آله گذاشتن بر اختیار دو طرف، هر مقداری خودشون توافق کردن مهریه شرعی محسوب میشه و هیچ اشکالی در کم بودن یا زیاد بودنش ندارد. منتها اگر یک خانواده‌ای هستند که مهریه رو بالا بگیرند و اون طرف هم حاضر بود که مهریه بالایی رو پرداخت بکنه، بازم جایز است، هیچ ممنوعیتی وجود نداره. اما ترغیب رسول الله صلی الله علیه و سلم بر این هست هر زنی که مهریه‌اش کمتر باشه اون مبارکتر هست، زندگیشون هم راحت است. و این اگر از بنابر وضعیتی که امروز مثلا پیش اومده در جامعه ما، اگر ما اینو هم به اصطلاح از نظر عقلی هم فکر بکنیم، نگاه بکنیم، میبینیم که مهریه زیاد در واقع زندگی رو تبدیل به یک جهنمی میکنه برای این زن و شوهر. فرض بکنیم که این زن و شوهری که الان با هم دیگر ازدواج کردن نمیتونن با هم دیگر سازگاری ندارن، میخوان که به صورت از هم دیگر جدا بشن. این زن دنبال مهریه خودش هست، مرد هم به خاطر اینکه نمیتونه مهریه رو پرداخت بکنه زن رو طلاق نمیده، زیرا که میدونه که دچار مشکل میشه، باید بسوزند و بسازند در این زندگی. پس بنابراین مهریه گرفتن خلاف عرف و خلاف عادت و خلاف شریعت این مشکلات رو هم در پی دارد. منتها هیچ معیار مشخصی و سقف مشخصی در مهریه از نظر شرعی تعیین نشده که حتما باید بین اندازه باشه، کمتر از اون جایز نباشه، بلکه هر چی کمتر باشه مفیدتر و مبارکتر خواهد. آقا محمد عزیز از تاجیکستان سوالشون این بوده که در نمازهای سنت پیش از فرض روز جمعه رو بیان بکنید. نمازی که به عنوان مشخص باشه که نماز سنت قبل از جمعه که 2 رکعت بخونند، 4 رکعت بخونند یا 6 رکعت یا کمتر و بیشتر، نماز سنتی به عنوان نماز سنت قبلیه نماز جمعه وجود نداره. زیرا که در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم روش رسول الله که در تمام کتاب‌های سیرت اینو نوشتن این بوده که حضرت بلال رضی الله تعالی عنه می اومدن به محض این که وقت نماز شروع میشد اذان میگفتن و رسول الله صلی الله علیه و سلم یعنی بلا فاصله بعد از اذان بلند میشدند و خطبه میخوندند. اصلا وقتی برای این که در واقع مردم سنت بخوانند چنین چیزی وقتی نبوده. متاسفانه امروزه در برخی از جاها وقتی که اذان گفته میشه مردم اعلام میکنند که
ها کسی سنت نخونده بلند بشه سنت بخونه، یا بعد از خطبه مثلا یک وقتی رو تعیین میکنند که صبر میکنند، بعد از خطبه نماز جمعه رو اقامه نمیکنند که کسانی که سنت نخواندن بلند بشن و این سنت رو بخونند. اینا خلاف شرع، خلاف سنت رسول الله هست. رسول الله صلی الله علیه و آله چنین عملی رو نداشته. منتها مطلبی که در اینجا وجود داره این است که آیا نماز خوندن قبل از نماز جمعه، یعنی نماز سنت خوندن، نفل خوندن جایز هست یا جایز نیست؟ بالاتفاق نه تنها جایز هست بلکه تشویق شده. رسول الله صلی الله علیه و آله تشویق کردن در حدیث معروفی که حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت کرده: من اغتسل یوم الجمعه ثم اتى الجمعه، هر کسی که نماز روز جمعه غسل بکند و بعداً بیاد به نماز به مسجد و محل برگزاری نماز جمعه، و در ادامه این روایت این نقطه را آورده: فصلى ما قدر له، و هر اندازه که میتواند نماز بخواند. ببین رسول الله فرمودن هر کسی که زود به نماز جمعه برود و قبل از نماز جمعه هر مقداری که میتواند نماز در واقع نفل بخواند و این به اندازه توان خودش، حتی یفرغ، تا اینکه امام از اون نماز و با امام نماز بخواند تا اینکه نماز جمعه تمام می شود. در روایت اومده که این نماز کفاره‌ای خواهد بود برای گناهانی که این انسان از این جمعه تا جمعه قبل حتی 3 روز اضافه هم انجام داده باشه. این روایت یک روایت صحیح است و صحیح مسلم اینو روایت کرده. پس بنابراین نماز خوندن قبل از نماز جمعه بدون تعیین تعداد رکعات و بدون معتقد بودن که 2 رکعت سنت است یا 4 رکعت سنت جایز هست. 10 رکعت بخواند، 20 رکعت بخواند، 100 رکعت بخواند، هر چی میتواند بخواند، 2 رکعت بخواند جایز. اما به این عنوان که سنت قبلیه نماز جمعه باشند چنین چیزی وجود ندارد. بله. جناب استاد 4 دقیقه وقت داریم و حدود تقریبا 5 تا سال باقی مونده. برادر عزیزمون از زاهدان سوالشون این بود که تعویض گرفتن از پیش ملا، بعضیا میرن پیش، البته خیلی از این انسان ها شیادانی هستن که به نام دین تجارت میکنن، آیا جایز هست؟ من یک جواب در واقع قابل فهم و قابل اجرای به این دوستانمون میدم. برادران گرامی، شما نگاه بکنید از هر کسی که تعویض رو گرفتید، یک بار همین تعویضاتی که شما در خانه دارید اینها رو باز بکنید و نگاه بکنید، ببینید در این تعویض چه نوشته. اگر آیه قرآن بود شما میتونستید بخونید، یعنی حتی این که آیه قرآن باشه که نتونن بخونند، آیه قرآن باشه که بتوانید بخونید، خب اینو برخی از علما گفتند که جایز، اشکالی نداره. اگر آیه قرآن باشه که به اصطلاح بتونید بخونید. اما اگر خط باشه، اعداد به اصطلاح ریاضی باشه، اشکال هندسی باشه، یا استمداد از غیر الله باشه، حرف دیگری باشه، زبان غیر عربی باشه، یا حتی زبان عربی باشه که یک حرف عامیانه‌ای هست، از قرآن نیست، از حدیث رسول الله نیست، مطمئن باشید که این کار یک کار گناهی هست و خلاف شرع است. گذشته از این، حتی تعویضی که نام خدا باشه، تعویضی که آیه قرآن باشه، شما خب این تعویض رو در گردنتون هست، در دستشویی میروید، در حالتی که بی‌وضو هستید، در حالتی که جنابت هستید، این تعویض بر روی دست شما، بر روی بدن شما هست. این یک نوع اهانت به آیات قرآن هست که در واقع جایز نیست. اما برخی از علما با این شرایط گفتند که جایزه. اولا این که این آیات قرآن باشه، دوما که به اصطلاح مفهوم باشه، خواندنش به اصطلاح که برای شما قابل قرائت و قابل خواندن باشه، سوم این که این تعویض منجر به اهانت قرآن نباشه. وقتی که شما میخوابید زیر دستتون قرار بگیرید، زیر بدنتون قرار بگیرید، در جای نامناسبی این رو ببرید. در این با این شرایط برخی از علما به صورت مختصر اینو اجازه دادن. اما قول اکثر علما این است که حتی این مورد هم جایز نیست، زیرا که ما نداریم، موردی رو نداریم که اصحابی اومده باشند پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم از ایشون تعویض گرفته باشند. اگر واقعا تعویض دادن مشروع بود و از نظر شرعی جایز بود، قطعا رسول الله صلی الله علیه و سلم این کار را انجام میداد. شما چند مرتبه شنیدید که ابوبکر و عمر و عثمان رفتن پیش رسول الله تعویض گرفته باشند، یا مردم رفته باشند پیش ابوبکر و عمر و عثمان و علی که تعویض گرفته باشند ما روی بچه خودمون بندیم؟ حتی یک مورد در تاریخ چنین چیزی رو ما در واقع نداریم. پس بنابراین سعی بشود که اولا به هر صورت از تعویض به صورت کلی به صورت دست بردارن، و دوما حداقلش این است تعویضاتی که اشکال هندسی داره و آیات غیر قرآن هست، اینا که دیگه به هیچ عنوان و هیچ فردی هم حکم به جواز این موارد نداده. بله، این شیادین خیلی جالبه جناب مولانا که بعد دوستان میگن که حتی تاکید میکنن به کسایی که تعویض میدن، میگن بازش نکنی یا که بعد باطل میشه،
این از این میترسن که باز بکنه و طرف ببینه که توش این من نمیدونم چقدر وقت داریم. ما 3 دقیقه وقت داریم جناب مولانا. نمیشه مطالب در این زمینه هست و تجربیاتی هم در این زمینه دوستان بیان کردن که نمیشه به سوالات بیننده. از گنبد کاوس بیننده عزیزمون من سوالش رو اینطوری متوجه شدم که خوابشون میره قبل نماز صبح یا که اگر بخوابن و نماز صبح رو با نماز ظهر بخونن، در هر دو صورت اگر دو پاسخ. اولا انسان سعی بکنه که سر وقت بخوابه که سر وقت بیدار بشه. اگر کسی همت بکنه، فرض بکنیم که ساعت وقت اداری و وقت نماز صبح شروع باشه، چند نفر خواب میافتن؟ همه ساعتاشون تنظیم میکنن، بیدار میشن برای نماز. بس بنابراین این دلیل نیست. بالفرض اگر شخصی خواب افتاد از نماز جماعت صبح، نتونست نماز جماعت رو بخونه یا سر وقت بخونه، بعداً بیدار شد، به محض این که بیدار شد در اولین فرصت باید نماز رو بخونه. صبر نکنه که مثلا تا نماز ظهر. رسول الله صلی الله علیه و آله فرمود من نام عن صلاة او نسیها فلیصلیها اذا ذکر. هر کسی که از نمازی خواب افتاد یا فراموش کرد، در اولین فرصت به محض این که بیادش اومد نماز رو بخونه. بله. طلایی که بیننده دیگری سوالشون این بود که طلایی که خانمشون میپوشه آیا این زکات داره یا نه؟ در این زمینه روایاتی که وجود داره صراحت داره بر این که طلایی که پوشیده میشه زکات داره. روایاتی هست از حضرت ام سلمه، از حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها در سنن ابو داود و کتاب‌های دیگر روایت شده که حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها یک علنگوهایی پوشیده بودند. رسول الله صلی الله علیه و آله وقتی که دیدن بهشون فرمودند که حضرت ام سلمه سوال کردند یا رسول الله این کنز هست که اگر کسی زکاتش رو ندهد جزء به اصطلاح تعظیم میشه در روز قیامت. رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند که آیا زکاتش رو پرداخت میکنی؟ اگر زکاتش رو پرداخت میکنی کنز نیست. یا در روایت دیگری حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها میگه که من علنگوها رو درست کردم، یک روز رسول الله من دید گفت اینا چیه دستت؟ گفتن یا رسول اینا برای آرایش گرفتن که برای تو خودم رو آرایش بکنم. رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند که زکاتش رو میدید، اگر زکاتش ندید همین برای تو برای از جهنم بسته دیگه. یعنی این اگر زکاتش رو ندید مورد به اصطلاح عذاب قرار میگی. این روایت هم روایت صحیح است. بنابر این روایت قول اکثر علما این است که طلا ولو این که پوشیده بشود استفاده بشود زکات دارد. مذهب احناف و بسیاری دیگر از علما این است که زکات که زیورالات در هر صورت زکات داره. منتها فقهای شافعی در این زمینه نظرشون این است که طلایی که در طول سال استفاده میشه اون زکات نداره. جز طلاهایی که استفاده میشن، اون طلایی که در منزل گذاشتن و استفاده نمیکنن فقهای شافعی میگن زکات داره. زکاتی که به اصطلاح طلایی که استفاده میشه زکات بر اون لازم نیست. اما از دیدگاه ما قول راجح و قوی تر اینه که هر طلایی باشه به شرط اینکه به مقدار نصاب برسه، چه استفاده بشه چه استفاده نشه زکات داره. مقدار نصاب، چون سوال دیگرشون این بوده تا چه اندازه پول آدم داشته باشه باید ازش زکات. این خود پولیه که معیار مشخصی نداره، اینو با معیار طلا و نقره حساب میکنن. اگر قیمتش به اندازه 20 مثقال طلا برسد، به اندازه 20 مثقال طلا برسد، این بپرسند که قیمت طلا چه اندازه هست و 20 مثقال طلا بنابر پول راجون کشور چقدر میشه. اگر این پول مساوی هست با 20 مثقال طلا، این یک شرطش، و شرط دومش که یک سال بر اون بگذرد زکات لازم هست. 2.5% کمتر از این باشه زکاتی نداره. بله. زکات ماشین شخصی، ماشین شخصی چه و ماشین شخصی باشه، چه یک ماشین شخصی باشن، چه دو ماشین شخصی باشه، و حتی ماشینی که برای به اصطلاح کار و بار هست، اینا هیچ کدوم در واقع زکات ندارن. ماشینی که برای کار هست اون پول درآمدش زکات داره، خود اصلش زکات نداره. بله. 30 ثانیه وقت داریم جناب مولانا. آیا کبوتر بازی، برادری از تهران جمعه قول پرسیدن کسی کبوتر جمع کنه با این بازی بکنه جایز است؟ نه، چون چیزی رو جایز نیست و که انسان مسلمان باید اوقاتش رو در به اصطلاح طاعت بگذارن. اما اگر به عنوان این است که از گوشتون استفاده بکنن هیچ اشکالی رو نداره. آیده خانم قصه رو بیان کردن. نه، چون چیزی اصلا خناس که ایشون بیان کردن، چون چیزی اصلا به اصطلاح اصلی نداره و یک روایت دروغ و موضوع محض هست. برای خرمنی که آب دهن خوک یا خنزیر بهش برسه بعد این خوشا رو بچینن و آسیاب بکنن، آیا این حلال این هست؟ همون اغلبیت در اینجا اعتبار داره که یه خوشه دو خوشه در اینجا جزء حکم شرعی، اونم که بر اساس حدس و گمان باشه، در اینجا هیچ تأثیری رو نداره و اون خرمن حلال هست و هیچ گونه ممنوعیت شرعی رو. جزاکم الله خیر. من تشکر میکنم از جناب مولانا عبدالقدوس دهقان، استاد محترم علوم اسلامی که به سوالات بینندگان عزیز و گرامی در این برنامه پاسخ دادن، و تشکر میکنم از تک تک شما عزیزان که تا این لحظه با ما همراه بودید و همچنین از همکاران عزیزمون در اتاق فرمان که زحمت کشیدن و در آماده سازی این برنامه با ما همکار بودن. الله متعالی رو نگهدارتان باد و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جزاکم الله خیر.